به نام خدا، فرامرزی هستم. خیلی خوشحالم که با نیمه دوم مجموعه امریکن فایل سطح 2 در خدمتون هستم. درس 7 رو شروع میکنیم. How to، چگونگی یا چگونه انجام دادن کاری رو میخوایم بگیم. در گرامر uses of the infinitive. uses اینجا جمع بسته شده، پس اسم هست و ما use این رو تلفظ میکنیم. uses of the infinitive، کاربردهای مصدر هست. با مصدرها آشنا میشیم. vocab، verbs plus infinitive، try to، forget to، etc. فعلهای به علاوه infinitive رو در vocab باشون آشنا میشیم. در pronunciation weak form of to و linking رو قبلا کار کردیم در همین کتاب و کتاب گذشته مخصوصا، و weak form of to هم که نحوه تلفظ to زمانی که ضعیفتر تلفظ میشه. در قسمت حبابی what do I need to do، لازمه که چه کاری انجام بدم. what do I need to do که infinitive رو داره نشون میده. it is important not to be late، مهمه که دیر نکنی، یا این موضوع از اهمیت برخورداره که دیر نکنی و یا تأخیر نداشته باشی. it is important صفت not to be late. خب میریم قسمت 1 reading and listening. Look at the poster of a well-known movie. Do you know what it is about? Have you seen it? خب در تصویر پایین یه پوستری هست که مربوط به یک فیلم معروف هست. یه فیلم چند قسمتی بوده. Meet the Parents هست، رابرت دنیرو توش بازی میکنه، و بن استیلر. رابرت دنیرو در قسمت پایین هست، میشناسیدش حتما، هنرپیشه قدیمی هست. اینجا باید بگید که در مورد چی هست و have you seen it، آیا اون رو دیدید تا به حال این فیلم رو یا نه. میریم قسمت پایین پارت B. With a partner, think of 2 pieces of advice for somebody who is going to meet his or her partner's parents for the first time. با دوستتون و یا کسی که دارید زبان باش کار میکنید، برای کسی که میخواد برای اولین بار بره والدین دوستش رو، حالا اینکه خانوم هست یا آقا هست، رو بره والدینشون رو بره ببینه، 2 نصیحت براش آماده کنید، 2 پند و اندرز براش آماده بکنید، فکر کنید در موردش. Part C. Now read an article adapted from the website WikiHow. Is your advice there? خب در قسمت متن روبرو هم یه متنی رو تا همین زمینه آورده که adapted یعنی گرفته شده از وبسایت WikiHow. WikiHow رو میشناسید که یه سایتی هست، بهتر بگیم وبسایت هست که توصیه های مردم رو در مورد مشکلات خاصی رو که شما دارید اونجا میذارید. یعنی شما برید مراجعه میکنید، فرضاً میخواید بگید که چطوری زبان یاد بگیرم، how to learn a language، و یا how to cook a، حالا اسم یه نوع غذای خاصی، اونجا توصیه های مردم هست برای شما. و پارت D. Read the article again and fill in the blanks with the verbs in the list. قسمت B, C, D رو با هم باید یکسره در این متن خلاصه کنیم. در فهرست ما هم to answer، پاسخ دادن، not to be و to do که 2 times هست، 2 بار باید ببریمش در قسمت خالی. to have، to know، to make، to say، to show، not to talk. خب میریم با هم متن رو از اول بخونیم. How to survive meeting your friends parents for the first time. How to یعنی چگونه این کار رو انجام بدیم. نحوه انجام کار رو با how to شروع میکنیم. Survive یعنی زنده ماندن، نجات پیدا کردن. Survive meeting your friends parents. والدین دوستتون رو میخواین برید ملاقات بکنید برای اولین بار for the first time. It's stressful, but these top tips can help you to get it right. خب این کاری که شما میخواید انجام بدید، this meeting is stressful، پر از استرس خواهد بود، اما این نصیحت هایی که تاپ و ممتاز هست و برتر هست میتونه به شما کمک کنه که این کار رو درست انجام بدید. تیپس رو آورده پایین، 9 تیپ هست. Number 1. You need to do some homework before you go. لازمه که قبل از اینکه برید مقداری homework انجام بدید، یعنی تکلیف انجام بدید. Ask your friend about her parents.
از دوستتون در مورد والدینش بپرسید. Where does her mother work? مادرش کجا کار میکنه؟ Does her father like basketball? آیا پدرش بسکتبال دوست داره؟ Do you have any common interests? Common interests. Interest یعنی علاقمندی. Common interest یعنی علاقمندی مشترک. آیا با پدر و مادرش هیچ علاقمندی مشترکی دارید؟ If you do this یعنی اگر دارید it will be easy to have a conversation with them. اگر این وجه مشترک رو دارید گفتگو خیلی راحت خواهد بود. It will be easy. will رو خوندیم در آینده استفاده میشه. خواهد بود. It will be. خواهد بود. چه خواهد بود؟ It will be easy to have a conversation. بعد از صفت ما infinitive رو آوردیم. در گرامر کار میکنیم قسمت رو. آسان خواهد بود که مکالمه‌ای داشته باشید، گفتگویی داشته باشید. Number 2. Make sure you dress to make the right impression. Impression یعنی تأثیر گذاشتن، influence داشتن. The right impression تأثیر درست. Make sure مطمئن بشید، اطمینان حاصل کنید. You dress طوری لباس میپوشید to make the right impression که تأثیر مناسب رو بذارید. Don't wear a suit but don't just wear your old jeans and the Che Guevara t-shirt you bought at the flea market. خب سوت لازم نیست بپوشید، کت و شلوار لازم نیست بپوشید، یا اگر خانم هستید کت و دامن لازم نیست بپوشید، اما دیگه جینای قدیمیتون رو هم نپوشید و یا تیشرت چه گوارایی که در بازار هفتگی رفتید خریدید رو هم نپوشید. Be punctual. Number 3. Be punctual. وقت شناس باشید. Punctual. اینم تلفظش punctual. It is very important not to be late for a first meeting. It is very important. خیلی مهمه که not to be late. که نباشی. Not to be. با not to be رو منفی میکنیم. که باشی it is very important to be. نباشی it is very important not to be. Not to be what? Late for a first meeting. برای اولین جلسه ملاقات مهمه که دیر نکنی، تأخیر نداشته باشی. Number 4. When they greet you at the door, shake the father's hand firmly. No father likes a weak handshake. وقتی که دم در at the door، وقتی دم در باهات احوال پرسی میکنن shake the father's hand firmly. دست پدر رو محکم فشار بده، یعنی محکم به فشار. No father. هیچ پدری likes a weak handshake. هیچ پدری دست تکون دادن ضعیف رو دوست نداره. handshake دست تکون دادن یعنی دست دادن هست، دست همدیگر رو فشردن هست. Ask your friend what kind of greeting her mom will prefer. از دوستتون بپرسید، همون دوستی که خونه پدر مادرش دارید میرید، ازش بپرسید چه نوع گریتینگی مادرش ترجیح میده. گریتینگ یعنی سلام و احوال پرسی کردن، خوش آمد گفتن. What kind of greeting her mother will prefer. Number 5. Call her parents Mr. and Mrs. For example, Smith. Until they ask you to call them Dave and Maria. پدر و مادرش رو آقا و خانم اسمیث صدا کن. Mr. and Mrs. اسمیث اینجا آپشنال هست. تا اینکه یا تا زمانی که اونها ازت بخوان که اسمشون رو بگی. مثلا آقای اسمیث بگه منو دیو صدا کن، بگی call me Dave، و یا مادر بگه که call me Maria. Number 6. Be ready to answer questions about yourself. آماده پاسخ دادن سوالاتی در مورد خودت باش. Be ready to answer. اینم infinitive. Her parents will want to know everything about you and your ambitions. پدر و مادرش، حالا پدر و مادر اون دوستتون، این رو میخوان که همه چیز رو در مورد تو بدونن. خواهند خواست اگر بخوایم خیلی رسمی بگیم. در مورد تو و your ambitions یعنی آرزوهای تو، برنامه‌های تو، آنچه که شما میخواید. Make a good impression. تأثیر درست رو بذار. impression رو در بالا کار کردیم. Make a good impression.
تأثیر خوبی بذار. If you are invited for a meal, eat everything they give you and say something positive about the meal, like this is absolutely delicious. اگر برای وعده غذایی دعوت شدید نهار یا شام، invited you are invited پسیو هست. If you are invited for a meal, eat everything they give you. هر چی که بهت میدن رو بخور و چیز مثبتی در مورد غذا بگو. Say something positive. مثل چی؟ This is absolutely delicious. خیلی خوشمزه هست. Delicious, absolutely delicious. خیلی خوشمزه است. بسیار خوشمزه است. And offer to do the dishes after the meal to show them that you are helpful. Offer to do the dishes. To do the dishes رو قبلا در vocab کار کردیم، یعنی ظرف‌ها رو شستن. پیشنهاد کن، تعارف کن که ظرف‌ها رو بشوری بعد از غذا. To show them که بهشون نشون بدی that you are helpful که آدم سودمند و مفیدی هستی. To show them. Number 8. Be yourself and don't be a yes man. خودت باش و آدم بله بله گو و یا چاپلوسی نباش. Yes man یعنی کسی که همش میگه yes. بله گو هست و آدمی هست که چاپلوسی میکنه. If they ask you for your opinion, be honest. اگر نظر تو پرسیدند، be honest. صادق باش. صداقت داشته باش. However, try not to talk about controversial subjects. This isn't the moment to give your views on religion and politics. خب پس باید honest باشی، صادق باشی، رو راست باشی. اگرچه however، بعد از however حتما اطمینان حاصل کنید که یک کاما میذارید وقتی که رایتینگ دارید انجام میدید. However، اگرچه try not to talk، سعی کن که صحبت نکنی. اگر میخواستیم بگیم سعی کن که صحبت کنی، try to talk و ادامه جمله. Try to talk about something. سعی کن صحبت نکنی. Try not to talk about. به این شکل در مورد controversial subjects. controversial موضوعات داغ و بحث برانگیز هست، یعنی ممکنه دچار مشکل کنه شما رو. به جاهای باریک برسید. controversial subjects و یک controversial issues با ISSUES نوشته میشه. This is in the moment. این اون لحظه نیستش که یا زمانی نیستش که شما بخواید نظراتتون رو در مورد religion and politics بدید. در مورد دین و سیاست بخواید بدید. Number 9. If the conversation is dying and you can't think of what to say, ask them what your partner was like as a child. اگر مکالمات و گفتگوتون is dying یعنی دیگه داره کمرنگ میشه و رو به خاموشی میره، صحبت ها داره تمام میشه و you can't think of what to say و دیگه نمیتونید فکر کنید که چی بگید، دیگه نظری هم ندارید، دیگه ایده‌ای ندارید که در مورد چی صحبت بکنید، ازشون بخوای که در مورد کودکی پارتنرتون صحبت بکنن. Ask them what your partner was like. چطوری بود؟ کودکیش چه شکلی بود؟ This is a smart tactic. این تاکتیک هوشمندانه هست. tactic شیوه و یا تاکتیک هست، در فارسی هم میگیم. All parents love talking about their children and it shows you have a deep interest in their daughter. همه والدین عاشق صحبت در مورد کودکانشون هستن و این نشون میده که شما چقدر به دخترشون علاقمند هستی، چقدر شدید و یا عمیقاً. have a deep interest. interest رو در بالا هم گفتیم، علاقمندی. deep interest یعنی شدید و عمیق. خب I hope this will help you when you're going to meet your friends' parents or your partner's parents, better to say. و بریم سراغ part E 3.23. Listen to Nico meeting his girlfriend's parents for the first time. Does the meeting start well or badly? How does it end?
خب حتما به فایل صوتی 3.23 گوش بکنید. متنش در انتهای کتاب اومده. آدیو اسکریپتش رو میتونید حتما بعد از اینکه گوش کردید و کلمات لغات جدید رو در آوردید بعد مراجعه بکنید ببینید که اشتباهی داشتید یا نه و بعد بیایید به سوالات پاسخ بدید. سوال اول این بوده Does the meeting start well or badly? How does it end? The meeting starts badly but it ends well. خب ملاقاتشون اول خیلی بد شروع میشه اما به خوبی به پایان میرسه. قسمت F Listen again and answer the questions. میتونید به سوالات بعد از گوش کردن پاسخ بدید. What does he do wrong? چه کار اشتباهی رو انجام میده؟ What does he do right? اینها رو میتونید لیست کنید دوباره از روی listening و بعد بیارید بنویسید. اما پاسخهاش Number 1 What does he do wrong? He arrives late. He calls them by their first name. دیر میاد و اونها رو به اسم کوچیکشون صدا میکنه. He calls them by their first names. He gives his opinion too strongly about meat eaters. نظرش رو خیلی شدیداً در مورد گوشتخواران اعلام میکنه. Gives his opinion. He doesn't say anything positive about the food. حرف مثبتی هم در مورد غذا نمیزنه. He doesn't offer to help with the dishes. حتی تعارف نمیکنه که ظرفا رو جمع کنه و یا کاری انجام بده. He doesn't find out before meeting him if the father likes basketball. او قبل از ملاقات نمیره در بیاره که ببینه آیا پدر از بسکتبال خوشش میاد یا نه. He wasn't very good at answering questions about himself. اون در پاسخ به سوالاتی در مورد خودش هم خیلی مهارت نداشته. His answers are very short, so the conversation dies. پاسخهاش خیلی کوتاه هستن، بنابراین گفتگو به پایان میرسه. و number 2, what does he do right? چه کار مثبتی انجام میده؟ چه کار درستی انجام میده؟ He asks to see photos of Emily as a child and he says she looked sweet. اون میخواد که عکس های امیلی رو که بچه بوده رو ببینه و میگه که اون خیلی سویت به نظر میرسیده و خیلی بامزه به نظر میرسیده. خب part G Do you think the advice in the article would be good for people in your country? فکر میکنید که این ادوایسی که در مقاله اومده برای مردم در کشور شما هم خوب هست، یعنی برای فرهنگ ما هم مناسب هست. Why or why not? اگر میتونید اینجا یه speaking داشته باشید و بگید که it is good or it is not good. For example, part 8 is not good, part F is very good. For example, به این شکل. Do you think the advice would be the same for a girl meeting her friend's parents for the first time? و اینکه شما فکر میکنید که این ادوایس برای دختری که میخواد برای اولین بار والدین دوستش رو ببینه هم مناسب خواهد بود یا خیر. اگر فکر میکنید جایی رو باید تغییر بدید تغییر بدید. سعی کنید که حتما این جمله ها رو بخونید و حفظ کنید و برای خودتون مرور بکنید. تلفظ ها رو هم سعی کنید که دقت داشته باشید. انفینیتیو ها که اونایی که با حرف تو اومدن افعالشون رو سعی کنید درست استفاده بکنید. میریم قسمت 2 grammar. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Uses of the infinitive. infinitive مصدر هست مثل to go, to see. خب کاربردهاشو میخوام ببینیم. یک تمرین رو حل میکنیم و بعد میگیم که کاربرد این مصدرها چی هستن. مصدرها رو در فارسی هم که میدید مثلا خوردن، رفتن، اینها مصدر هستن. A. Match sentences A to D from the article with rules 1 to 4. در قسمت پایین ما rules داریم. قوانین کاربرد مصدر رو داریم که 1 to 4 هست. 1, 2, 3, 4 و یه سری هم اینجا متن اومده. سنتنس های اومده که از آرتیکل اومده. اول با هم میریم rules رو میخونیم. Use the infinitive. مصدر رو به این شکل استفاده میکنیم. 1. After some verbs, for example, need, want, etc. بعد از بعضی از افعال مثل need, want و غیره ما مصدر رو میاریم. یعنی you need to go به این شکل. You want to buy به این شکل. بعد از want to و buy رو آوردیم. فعل رو آوردیم. بعد از adjectives, after adjectives بعد از صفت ها هم ما infinitive رو میاریم. و 3. To give a reason for doing something. برای دادن دلیلی برای انجام کاری.
و for after a question word for example who, what, how و غیره. بعد از question word مثل همین WH ها who, what, how, where و غیره ما infinitive رو میاریم. خب میریم قسمت بالا. A. If you do this it will be easy to have a conversation with them. اگه این کار انجام بدی آسان خواهد بود. It will be easy to have. Easy صفت هست، adjective هست. پس rule number 2. بعد از easy ما که صفت هست infinitive آوردیم. For example, it is hard to believe. سخته که باور کنید. It is hot to drink. این داغه که بخوای بنوشید. It is cold to go out. سرده که بری بیرون. این چند نمونه مثال. و B. Offer to do the dishes after the meal to show them that you are helpful. Rule number 3 هست to give a reason. دلیلی برای انجام کاری. تعارف کنی که ظرفا رو بشوری بعد از غذا که بهشون نشون بدی که شما آدم مفیدی هستی. این کار رو انجام میدیم. To show them. میخوایم reasonی رو بیاریم. دلیلی برای انجام کاری. Number 3 هست و C. If the conversation is dying and you can't think of what to say, ask them what your partner was like as a child. اگر مکالمه داره رو به خاموشی میره و نمیتونید به چیزی دیگه فکر بکنید و در مورد چی صحبت بکنید of what to say. اینجا WH هست، سوال question word هست، یعنی rule number 4 میشه. Rule number 4 after a question word what to say, where to go. به این شکل. اینجا هم infinitive داریم. و D. You need to do some homework before you go. You need to. بعد از بعضی از افعال مثل need, want و غیره گفتیم که اینجا هم باید infinitive بیاریم. لازمه که مقداری homework انجام بدی. You need to do. Look at the other infinitives you use to complete the article. Which rules are they? ببینید که چه قوانینی رو infinitive های دیگه که در متن استفاده کردید اونها هم از اون قوانین تبعیت کردن. میتونیم بگیم در پاراگراف 2 to make بوده. To make the right impression از rule 3 استفاده کرده. The third rule reason آورده. در پاراگراف 3 not to be. Not to be rule 2 بوده. یعنی second rule after adjectives. و پاراگراف 6 to answer rule number 2 after adjectives. و to know rule 1 بوده after some verbs. و paragraph 7 to do rule 1 or the first rule after some verbs. و number 8 که paragraph 8 هست not to talk. این هم rule number 1 هست after some verbs. Try not to talk. اینجا چون منفی هست not رو باید قبل از infinitive بیاریم. سعی کن صحبت نکنی. به این شکل یادتون باشه نمیگیم try don't to talk. میگیم try not to talk. Try not to call me. سعی کن بهم زنگ نزنی. به این شکل. Try not to do something. Try not to call me. اگر مثبت میخوای بگی میگی try to call me. سعی کن که بهم زنگ بزنی. پس این ساختار رو هم اضافه بکنید به ساختارهایی که یاد گرفتید. میریم قسمت بعد. See page 138 grammar bank 7a learn more about uses of the infinitive and practice them که در قسمت گرامر بیشتر صحبت میکنیم در مورد infinitive ها که مصدرها هستن. 3 vocabulary verbs plus infinitive. فعل به علاوه infinitive. A. Without looking back at the article, try to remember the missing verbs. بدون که به آرتیکل نگاه کنید بیایید قسمت های خالی رو پر بکنیم. You to do some homework before you go. You need to do. لازمه که انجام بدیم. You need to do. Her parents will want to know everything about you. والدینش میخوان که همه چیز رو در مورد شما بدونن. Will want to know. پس بعد از need بعد از want ما infinitive آوردیم. To do, to know. Number 3, offer to do the dishes after the meal. Offer to do. پیشنهاد بکن. تعارف بکن. To do the dishes. Number 4, however, try not to talk about controversial subjects. اگرچه سعی کن که صحبت نکنی. Try not to talk.
این شکل. و ساختار not to رو هم که در قسمت بالا گفتیم. خب این قسمت B 158 vocabulary bank verb forms do part 1 verbs plus infinitive هست. به ویدیو کلیپ این قسمت مراجعه کنید، انجام بدید و برمیگردید میاد قسمت pronunciation and speaking. Part 4 weak form of to linking 3.26 listen to two sentences. Is to stressed? How is it pronounced? خب به فایل 326 گوش کنید و بعد بیایید این قسمت رو انجام بدید. خب با هم میخونیم این قسمت رو. I want to come. میخوام بیام. I want to come. He decided to leave. اون تصمیم گرفت که بره یا ترک بکنه. خب سوالات ما این بوده is too stressed. یادتون میاد در جمله ها گفتیم که بعضی از قسمت ها اهمیت کمی داره و میشه گفت preposition ها بودن، حرفای ربط بودن، اینا اهمیت کمی دارن. چون اهمیت کمی دارن استرس هم نمیگیرن و در جمله زیاد شنیده نمیشن. مثل I want to come. I want مهم هست، want مهمه و come مهم هست. تو اینجا استرس نمیگیره. He decided to leave. He decidedش مهم هست. تو اینجا استرس نمیگیره، فشار زیادی نمیاد در ادای این کلمه. پس با صدای ت به این شکل ادا میشه to و نه to. تو رو هم وقتی که این رو اضافه بکنیم، تو رو زمانی که در انتهای جمله میاد، مثلا در سوالی ها، اونجا تو رو فشار بیشتری بیارید و استرس بهش بدید. مثلا where are you going to؟ کجا داری میری؟ where are you going to؟ به این شکل. توهای وسط جمله استرس چندانی ندارن. قسمت بعد linking words with the same consonant sound. کلمات رو میخوایم ببینیم که وقتی که دوتا کانسوننت یا بی صدا داریم چطوری به هم دیگه وصل میکنیم. دوتا کانسوننت شبیه به هم. When a word ends in a consonant sound and the next word begins with the same or a very similar sound, we often link the words together and only make the consonant sound once. اگر کلمه‌ای به یک کانسوننت ساوندی ختم میشه، مثلا به د ختم میشه و کلمه بعدی هم با همون حرف مثلا د و یا یه چیزی شبیه به همون مثلا ت شروع میشه، ما سعی میکنیم این دوتا رو با هم دیگه لینکشون میکنیم، یعنی به هم وصلشون میکنیم و یک صدا از اون دوتا رو ادا میکنیم. This happens when a verb ends in t or d. اینها رو دقت داشته باشین، صدا هستن. Before to, so want to is pronounced want to and decided to is pronounced decided to. مثل I wanted to go, I want to go و یا I decided to leave, I want to come. صدای ت و ت، decide و د و ت صداشون به هم نزدیکن. وقتی که اینها رو ادا میکنید زبونتون رو دقت بکنید، صدای د و ت از یه جا ادا میشه پشت دندون ها. خب لینکینگ رو گفتیم. میریم قسمت پایین B 3.27 listen and write 6 sentences then practice saying them. خب این جمله ها رو گوش بکنید حتما با دقت و حتما سعی کنید که بنویسید اونها رو و گفتنشون رو هم تمرین بکنید. اما جملات به این شکل هست. Number 1 he promised to help me. اون قول داد که بهم کمک کنه. Promise بعدش infinitive داریم. He promised to help me. Number 2 don't forget to turn off the lights. Forget هم از اون افعالی هستش که باید بعدش ما infinitive داشته باشیم. فراموش نکنید که چراغ‌ها رو خاموش کنید. Don't forget to turn off. To turn on به این شکل. Number 3 it's difficult to say. سخته که بگی یا گفتنش سخته. Difficult adjective هست و بعدش ما infinitive داریم، یعنی فعل رو به صورت با to میگیم. Number 4 I don't know what to do. نمیدونم چه کار کنم. What to do. نمیدونم what بعد از what گفتیم که infinitive داریم. Do you want to come with me? میخوای با من بیای. Want از افعالی هست که بعدش infinitive هست. میخوای با من بیای. Number 6 it's important not to be late. مهمه که دیر نکنی، تأخیر نداشته باشی. Important هم adjective هست و بعدش ما infinitive لازم داریم. اینجا adjective infinitive negative داریم. و اما part C work in pairs ask B the first 6 questions. B give as much information as you can.
Change roles for the last 6 questions. خب سوالاتی که در پایین اومده رو باید کار بکنیم. اینجا بخش سپیکینگ هست. باید شما حتما سپیکینگ داشته باشید. و 6 سوال در قسمت اول اومده، 6 سوال در قسمت دوم. سعی کنید که تا جایی که میتونید اطلاعات بدید، تا جایی که میتونید صحبت بکنید. سوالات اینجا آورده شده، سوالات رو میخونیم. من به صورت آپشنال حالا سوالات رو پاسخ میدم، اما سوال میتونه پاسخهای متفاوتی داشته باشه. اینجا که بحث اسپیکینگ رو ما زیاد انجام نمیدیم، این که به خاطر اینکه شماها باید خودتون صحبت بکنید و پاسخها هم پاسخهای خودتون باید باشه که حتما یاد بگیرید. اما نمونه از پاسخها رو میگیم که کمکی کرده باشه به شما. خب با هم سوالات رو شروع میکنیم. Have you ever offered to look after somebody's dog or other pet? pet میدونید که حیوان خونگی هست. اینجا میتونید اگر هر حیوانی رو بوده در مورد صحبت بکنید. آیا تا به حال به کسی تعارف کردید که از حیوان خونگیش نگهداری بکنید؟ Offered to look after somebody's dog or other pet. For example, no, I have never been asked to look after somebody's pet. Or yes, I once offered to look after my neighbor's dog, for example. Well, number 2, do you think it is difficult to stay friends with an ex-friend? حالا این ex-friend میتونه ex-girlfriend و یا boyfriend باشه. فکر میکنید که سخته که to stay friends دوست باقی بمونی؟ پاسخ میتونید بگید It really depends on you and your ex, boy or girlfriend, but it is not really hard to stay friends with them. Have you ever tried to learn something new and failed? Have you ever tried? آیا تا به حال سعی کردید که چیز جدیدی یاد بگیرید اما فیل شدید و نتونستید موفق بشید؟ Of course, for example, I start many things and give up halfway because it's too hard or it's not the thing that I thought it would be. Number 4, do you think it is important to learn to cook at school? آیا فکر میکنید آشپزی رو در مدرسه باید یاد بگیریم؟ اهمیت داره؟ Yes, learning to cook is one of the most important skills that anyone should learn. How long do you usually spend deciding what to wear in the morning? چقدر زمان میذارید معمولاً که تصمیم بگیرید که صبح اول وقت چه چیزی بپوشید میخواید برید بیرون؟ پاسختون میتونه باشه Not much because I don't have much time before I go to work. و Do you know how to change a tire on a car? آیا میدونید که چطور تایری رو روی ماشین عوض بکنید؟ For example, you have a flat tire. Flat, F-L-A-T یعنی صاف. حالا صاف و مسطح. Flat tire یعنی لاستیک پنچر. Do you know how to change a flat tire on a car? میدونید که یک لاستیک پنچر رو یا چرخ پنچر رو چجوری روی ماشین باید عوض کنید؟ میتونید بگید Yes, I do, I know, for example, or I don't know how to change. I don't know how to change. How to اینجا هم question هست و بعدش infinitive داریم. How to change a flat tire, for example. Next group of questions. Do you think it's possible to learn a foreign language studying on your own at home? فکر میکنید که امکانش هست؟ It is possible. امکان پذیره که یک زبان خارجی رو به صورت خودآموز یاد بگیرید؟ Yes, it is possible, but it is hard and frustrating. به این شکل میتونید بگید. و Are you planning to go anywhere next weekend? آیا برنامه‌ای دارید که تعطیلات آخر هفته بعدی رو جایی برید؟ No, for example, I'm going to stay home and relax. Would you like to work or study in another country? آیا دوست دارید که در یک کشور خارجی یا کشور دیگه کار کنید و یا تحصیل بکنید؟ Yes, I'd love to study in a foreign country, for example. Have you ever pretended to be sick when you weren't? آیا هیچ وقت pretended یعنی وانمود کردید؟ گذشته هست. pretended گذشته هست. To be sick. آیا هیچ وقت وانمود کردید که مریض باشید در حالی که نبودید؟ When you weren't. پاسخ میتونه باشه Yes, when I was a little kid in school, I pretended to be sick when I actually wasn't, so that I could skip school. بله، وقتی که بچه بودم این کار رو انجام دادم و خودم رو به مریضی زدم تا که بتونم از مدرسه
در برم و اون رو که مدرسه نرم. Have you ever forgotten to turn off your cell phone during a class or concert? آیا هیچ وقت فراموش کردی که موبایل تو در طول کلاس یا کنسرت خاموش کنی؟ Have you ever forgotten, forget گفتیم بعدش to infinitive داریم to turn off your cell phone. Yes, for example, or no, a few times, and unfortunately it rang in the class or in the concert. زنگ هم زد. What do you think is the most interesting thing to do for a visitor to your town? فکر میکنید که برای یک ویزیتر یا کسی که وارد شهر شما میشه، مسافر هست، جالب ترین کار چه چیزی هست؟ این بستگی به خودتون داره. میتونید بگید the most important thing to do for him or her is، حالا جای مکانتون رو بگید که میتونه بره و ببینه. Part D communication how to page 103 and page 107 read and retell two more how to articles. خب ما از قسمت سطح 2 به بعد سعی کردیم کمیونیکیشن ها رو به عهده خودتون بذاریم، اما چون دوتا متن داره که شبیه به همین هست، متن خوبی هست، در قسمت کمیونیکیشن ویدیو کلیپش رو آماده کردیم، در مورد متن صحبت میکنیم، لغات جدیدی هم در اون داره، میتونید از اون استفاده کنید. حتما سعی کنید بعد از اینکه کار رو انجام دادیم توضیح بدید متن رو برای خودتون یا برای دوستتون بلند و صحبت بکنید. یه رایتینگ هم داریم with a partner write a how to article. یه how to article میخوایم بنویسیم، کاری رو چطور انجام بدیم. Choose one of the titles below and try to think of at least 4 tips. خب how to make a good impression on your first day in your English class. فکر کنید که روز اول کلاس انگلیسیتون هست، در حالا در هر مکانی در ایران یا در جای دیگه میخواید تاثیر اولیتون خوب باشه، میخواید لباس خوب بپوشید یا میخواید خوب صحبت کنید، جمله رو آماده بکنید. و یا اینکه make a good impression at a job interview. یه جاب اینترویو دارید، مصاحبه شغلی یا کاری دارید و میخواید اونجا تاثیر خوبی بذارید، سوت میپوشید. حالا در بحث رایتینگ با هم صحبت خواهیم کرد. خب قسمت 7A در اینجا به پایان میرسه. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. یونیت 7B Being happy شاد بودن. در یونیت 7 پارت B Grammar Uses of the gerund Verb plus ing اسم مصدر رو باش آشنا میشیم، افعال به علاوه ing، vocab verbs plus gerund افعالی که با gerund میان، و pronunciation the letter I تلفظ حرف I رو در کلمات خواهیم دید. در قسمت بابل What's your idea of happiness؟ نظر شما، تصور شما یا برداشت شما از شادی یا خوشبختی چی هست؟ Making soup is the answer. درست کردن سوپ یا سوپ درست کردن. میریم قسمت پایین. 1. Grammar. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Uses of the gerund کاربردهای اسم مصدر. A. Talk to a partner. Is there a book, a movie, or a song that makes you feel happy whenever you read, watch, or listen to it? با دوستتون صحبت بکنید، ببینید که آیا کتابی، فیلمی یا ترانه‌ای وجود داره که وقتی که اون رو میخونید، تماشا میکنید یا به اون گوش میکنید به شما احساس شادی بده. What is it? Why does it make you feel happy? چرا اون باعث میشه که شما احساس شادی بکنید؟ به این سوالات حتما پاسخ بدید و میتونید بگید for example there is a book or there is a movie. Whenever I watch it, I feel happy. Why does it make me feel happy? Because it reminds me of my good time with my family, my friends و غیره. Part B. Read a magazine article where different people on the magazine's staff say what happiness is for them. Who do you think said what? Match the people to the paragraphs. در قسمت روبرو یک مگزین آرتیکلی داریم. مقاله هست در یک مجله اومده و افرادی هستن که از مگزین استاف هستن. استاف یعنی کارکنان، اسم جمع هست، پلورال هست. و این استاف که در این مجله کار میکنن نظرات خودشون رو با این شماره هایی که اینجا آورده 6 شماره هست گفتن و بگید که چه کسی چه چیزی رو گفته. البته راهنمایی میکنم که هر کدوم از اینا مربوط به شغل خودشون هست، هر کی در ارتباط با شغل خودش میگه. خب اول با اینا آشنا بشیم، بعد میریم سراغ متن. A is Tasha, fashion editor. B is Regina, health editor. C is Sebastian,
music editor. D is Kate, movie editor. E is Marco, food editor. و F is Andrew, travel editor. خب اینا مشخص شغلاشون یکی فشن هست، یکی سلامت هست، یکی موسیقی هست و فیلم، غذا و سفر هست. هر کدوم از اینها ادیتورهایی که مربوط به این شغل ها هستن. بریم سراغ متن. Happiness is عنوانش هست. خوشبختی اینه. Number 1. Making soup. I love using leftovers in the fridge. There is something magical about making something delicious out of nothing. با توجه به اینکه درس ما اسم مصدر هست، gerund هست، همینجا بگیم که این ing هایی که ما داریم در اینجا میبینیم اینها همشون نشانه های اسم مصدر هستن. اسم مصدر رو در بحث در قسمت گرامر توضیح کامل دادیم. میتونید به قسمت گرامر مراجعه بکنید یا اینکه بعد از این قسمت برید به گرامر مراجعه بکنید. اسم مصدر میتونه فعل باشه به علاوه ing، یعنی فعلی که ing داره و به این شکل مثل making soup که عنوان subject رو میگیره، یه وقت عنوان object رو میگیره، یا یه وقتی بعد از preposition میاد میتونه اسم مصدر باشه. اسم مصدر یادتون باشه دیگه فعل نیست. خب making soup، سوپ درست کردن. من عاشق این هستم که از باقی مونده غذاها در یخچال استفاده کنم. I love using leftovers. عاشق استفاده کردن از leftover هستم. خود leftover چی هست؟ یعنی چیزهایی که مونده، باقی مونده غذاهای مختلف هست. There is something magical about making something delicious out of nothing. از اینکه بتونی از هیچی یک چیز خوشمزه‌ای درست بکنید، یک احساس جادویی وجود داره. About making something، درست کردن. Using، استفاده کردن. Making، ساختن. خب one رو به E مچ میکنیم که food editor هست. Number 2. Sitting on the sofa on a winter evening with a box of chocolates watching a feel-good movie, preferably one that makes me cry. نشستن روی یک راحتی یا مبل در یک عصر زمستانی با یک بسته یا جعبه شکلات و تماشای یک فیلم خوب، feel-good movie، یعنی فیلمی که به شما احساس خوبی میده. preferably، تلفظش رو دقت بکنین، از prefer میاد، ترجیح. preferably، ترجیحاً اونی که one that makes me cry، اونی که منو به گریه میندازه. خب sitting on the sofa، اینجا هم gerund داریم، اسم مصدر هست. نمبر 2 رو میتونیم به D ربط بدیم، یعنی movie editor. Number 3. Listening to Don't Stop Me Now by Queen. As soon as I hear it, I immediately feel like getting up and exercising or dancing. Number 3 میگه گوش کردن به آهنگ کوین که Don't Stop Me Now هست. به محض اینکه من اونو میشنوم، as soon as به محض اینکه I hear it، من اونو میشنوم، بلا فاصله احساس میکنم و یا feel like رو بهتره بگیم هوس میکنم بلند شم و ورزش کنم و یا اینکه dancing، برقصم. خب نمبر 3 رو به C مچ میکنیم. Sebastian هست music editor. Number 4. Getting on the scale and seeing that I've lost a pound even though I had a big meal the day before. رفتن روی وزنه یا ترازو و دیدن این که 1 پوند وزن از دست دادم و یا نیم کیلو وزن از دست دادم، با اینکه روز قبلش یک غذای کاملی خورده بودم یا غذای سنگینی خورده بودم. پس getting on the scale یعنی رفتن روی ترازو. scale همین ترازوهایی است که ما میریم وزن میکنیم خودمون رو. و seeing that و دیدن این که I've lost present perfect، از دست دادم a pound، 1 پوند از دست دادم، even though، اگرچه I had a big meal، had گذشته have، یک غذای وعده غذایی سنگینی هم خوردم the day before. خب number 4 رو میایم به B مچ میکنیم که health editor هست. 5. Seeing my suitcase come out first at baggage claim at the airport.
seeing دیدن این که دیدن سوتکیس خودم، چمدان خودم که come out first که اول بیرون میاد at baggage claim یا baggage claim area. baggage claim همونجا قسمت تحویل بار در فرودگاه هست. baggage claim یعنی قسمت تحویل بار در فرودگاه at the airport. number 5 به F مربوط میشه travel editor. number 6 finding a real bargain on sale پیدا کردن یک معامله حراجی یا تخفیف. I'm still wearing a Prada jacket that I bought incredibly cheaply at a sale 10 years ago. من هنوز هم دارم کت پرادایی که به صورت باور نکردنی در یک حراج 10 سال پیش خریدم دارم اونو میپوشم. Prada jacket اسم جکت هست. That I bought incredibly قید هست به معنای باور نکردنی. cheaply به ارزانی خریده. at a sale در یک حراج 10 years ago 10 سال پیش خریدم. خب 6 هم به A مربوط میشه که fashion editor هست. پس نگاه اینها و تصور و یا برداشت این 6 نفر رو از happiness دیدیم، خوشبختی یا شادی دیدیم، متن رو با هم خوندیم. میریم سراغ قسمت C. read the article again. Is there anybody you really agree or don't agree with؟ متن رو خوندیم، دوباره برید متن رو بخونید و ببینید که آیا کسی هست که از این گروهی شما مطالبش رو خوندید شما واقعا باش موافق باشی و یا موافق نیستی. You really agree or don't agree. For example, I really agree with Sebastian or I don't agree with Regina. به این شکل میگید compare with a partner، با یه دوست مقایسه بکنید. I don't think happiness is. فکر نمی کنم که happiness این باشه. و D. Look at the highlighted phrases in the first paragraph. Find an example of a gerund, verb plus ing. خب ما gerund ها رو گفتیم sitting on the sofa, listening to شنیدن یا گوش کردن به، getting on the scale رفتن روی ترازو، seeing my suitcase دیدن چمدانم، finding a real bargain پیدا کردن یک حراج. اینها همه gerund هستن یعنی فعل به علاوه ing هستن. خب number 1 میگه after another verb. یکی از قوانین gerund یا اسم مصدر این هستش که بعد از یک فعل قرار میگیره، مثل using leftovers. I love using leftovers. اگر خاطر شایفتون باشه گفتیم که بعد از افعالی مثل like, love, hate, mind و غیره اینا از دست افعالی هستن که بعدشون gerund داریم. اونجا نگفتیم gerund برای اینکه موضوع رو برای شما complicate میکردش، سخت میشد براتون و فقط میگفتیم که شکل فعل ing میشه به همین سادگی. اما الان میگیم بعد از این افعال ما دیگه gerund داریم یعنی اسم مصدر داریم. After a preposition بعد از یک حرف اضافه هم همینطور. بعد از حرف اضافه مثل making something, about making something درباره ساختن چیزی. یا میگیم sorry for being late, sorry for breaking your glass or your window. بعد از for که حرف اضافه هست ما اینجا هم gerund میاریم. و used as a noun number 3 هست، به عنوان اسم استفاده کرده، مثل making soup به عنوان یک اسم استفاده شده. در قسمت E page 138 grammar bank 7b به تفصیل درباره gerund صحبت کردیم. مراجعه میکنید به اونجا، حتما اون قسمت رو تمرین کنید و برگردید بیاید که این درس کلا در مورد gerund هست. F. write your own continuation for happiness is. خب متن رو ادامه بدید، نظر خودتون رو در مورد happiness بنویسید، هر چیزی که خودتون فکر میکنید. For example, happiness is getting up late به این شکل. Happiness is not going to work سر کار نرفتنه و یا هر چیز دیگه. یا happiness is studying whatever you like. 8. Work in groups of 4. 4 نفره کار بکنید. Read the other students' texts. متن دوستای دیگه‌تون رو بخونید. Do you agree with their ideas of happiness؟ آیا با تصور و یا پنداشت اونها از شادی یا خوشبختی شما موافق هستید؟ Do you agree or not؟ You don't agree. یادتون باشه I agree. نمیگید I am agree or I am not agree. پس I agree with
For example, my friend. I don't agree with my friend. Page 54 به پایان میرسه. میریم page 55 vocabulary and speaking. Verbs plus gerund. افعال به علاوه gerund اسم مصدر. A. Page 158. Vocabulary bank. Verb forms. Do part 2. Verbs plus gerund. به ویدیو کلیپ صفحه 158 مراجعه میکنید. ویدیو کلیپش آماده هست. قسمت اول که اینفینیتیو بود انجام دادیم مربوط به درس قبل هست. قسمت دوم یعنی پارت 2 که مربوط به افعال به علاوه اسم مصدر هست، یعنی گروهی از افعال هستن که بعدشون اسم مصدر داریم. اون رو حتما مطالعه فرمایید، مشاهده فرمایید. بعد بیاید قسمت B رو با هم انجام بدیم. Part B. Choose 5 things to talk about from the list below. 5 تا موضوع رو از گروه پایین، از فهرست پایین انتخاب کنید، در موردش صحبت بکنید. به عنوان مثال something you don't mind doing around the house. چیزی که از انجام دادن اون در خونه احساس ناراحتی نمی کنید، براتون فرقی نداره، مشکلی ندارید با انجام دادنش. For example, cleaning up, doing the dishes, or doing the ironing و یا غیره. Something you like doing with your family. چیزی که انجام اون به همراه خانواده‌تون رو دوست دارید. Something you love doing in the summer. چیزی که از انجام دادن اون در تابستان خیلی خوشتون میاد یا عاشق انجام اون کار هستید. Something you don't feel like doing on weekends. چیزی که اصلا حواسش رو نمی کنید در آخر هفته انجام بدید، دوست ندارید انجام بدید. Something you spend too much time doing. یه چیزی که زمان زیادی برای انجام اون میذارید. Something you dream of doing. چیزی که بهش فکر میکنید، چیزی که برای انجام اون فکر میکنید، وقت زیادی براش میذارید. You dream of doing. علاقه دارید، رویا پردازی میکنید برای انجام اون. نکته ای رو هم اینجا اضافه بکنم. dream of doing یعنی که رویا پردازی میکنید، فکر میکنید، تو فکرتون هست. اما وقتی میخواید بگید خواب دیدن dream about هست. For example, I dream about you every night. من در مورد تو هر شب خواب میبینم یا هر شب خواب تو رو میبینم. ولی میگید I dream of going to. من به این فکر هستم که برم به or I dream of buying a new house or a new car. یا به فکر این هستم که یک خونه بخرم، یک ماشین بخرم. پس dream of رویا در سر داشتن. dream about یعنی خواب دیدن هست. البته dream of رو daydreaming هم میگیم. day به معنای روز و dream رو بهش وصل بکنید میشه daydreaming. Are you daydreaming؟ آیا تو فکری، تو رویایی؟ تیچر به یک student در یک کلاس میگه وقتی که یک دانش آموزی حواسش نیست. daydreaming. و you hate doing at work or school. Something you hate doing. یه چیزی که متنفر از انجامش هستی سر کار یا در مدرسه. Something you don't like doing alone. یه چیزی که دوست نداری به تنهایی انجام بدی. Something you are thinking of doing this weekend. چیزی که داری بهش فکر میکنی که این تعطیلات آخر هفته انجام بدی. یعنی تو فکرش هستی. Something you think you are very good at doing or very bad at doing. چیزی که در انجام اون خیلی ماهر هستی و یا اینکه در انجام اون اصلا مهارتی نداری. You are very good at doing or very bad at doing. خب میتونید 5 تا از اینها یا اگر میتونید همه اینها رو باشون مثال بزنید، جمله هاتون رو بس بدید، بیشتر صحبت بکنید. C. Work in pairs. A. Tell B about the 5 things. Say why. B. Ask for more information. Then change roles. خب همطور که عرض کردم میتونید با دوستتون انجام بدید این موضوع رو و میتونید why هم بگید، چرا دوست ندارید. به عنوان مثال why، چرا you hate doing something at work or school. خب این قسمت با دوستتون انجام میشه. اگر به تنهایی هم هستید میتونید سوال بپرسید، بگید متن مثبت رو، بعد بگید خودتون بگید why و بعد بگید که دلیلش رو هم بیارید. Part 3. Pronunciation. The letter I. Put the one-syllable words below into the right column. The first column is fish, which is pronounced fish, and the second one is bike with the I sound. This one, E sound, I sound. So now we go to the I sound, like find, high, kind, like, mind, night, right, time. The fish column
is filled with these words: give, milk, miss, sit, skin, thin, which, when, with. خب تفاوت‌ها رو دیدیم. اینجا صدای ای داشتیم، اینجا صدای آی داریم. قانونش رو هم در پایین یه توضیحی میدیم. B330 listen and check, then look at the words in each column. What rules can you see for the pronunciation of? خب به فایل صوتی گوش بکنید، چک بکنید این کاری که انجام دادیم با هم و برید به قسمت پایین ببینیم. برای I plus consonant plus E, but which word is an exception? اگر مثل کلمه بایک ما یه I داشته باشیم، یه کانسوننت داشته باشیم plus E، چطور تلفظ میکنیم؟ بله همونطور که گفتیم در قسمت بالا این رو I تلفظ میکنیم، مثل بایک، like. exceptionش چی هست؟ exceptionش هم میگیم که give is an exception. فعل give is an exception. درسته که یک I داره، یه V داره و یه E که این exception هست و ما میگیم که این رو I تلفظ نمی کنیم، E تلفظ میکنیم، میگیم give. و IND and IGH رو چطور تلفظ میکنیم؟ Usually I. We pronounce them with I sound. اونایی که IND دارن مثل find، مثل high، اینها هم معمولاً صدای I میدن. و I between other consonants. اگر I بین دو تا کانسوننت وجود داشته باشه هم صدای A میده، مثل miss. بین دو تا کانسوننت M، M و S قرار گرفته. when بین و ن قرار گرفته. C331 listen and check, practice saying these sentences. Okay. این متن رو با هم میخونیم. I miss spending time with my sister. Okay. miss spending time with my sister. I like drinking a glass of milk at night. میتونید به فایل صوتی گوش کنید و تکرار کنید این جمله رو. میریم قسمت for speaking. Part 4 speaking and listening. Ask and answer with a partner. با یه دوستتون این قسمت رو انجام بدید. Number 1. When you are happy, do you sometimes feel like singing? وقتی که شاد هستید بعضی وقتا هوس میکنید که آواز بخونید. Number 2. Do you ever sing? آیا هیچ وقت آواز میخونید؟ در چه موقعیت هایی؟ در موقعیت های پایین. In the shower, زیر دوش. In the car, توی ماشین. While you are listening to music, for example, on an iPod. در حالی که دارید به موسیقی گوش میکنید، به عنوان مثال on an iPod، روی دستگاه آیپادتون. Or karaoke، در قسمت کاراوکی که صدا و آهنگ را ترانه و میوزیک از هم تفکیک میشه، شما میتونید روش بخونید. In a choir or band. choir تلفظ choir که گروه موسیقی یا آواز هست. خب پاسخ بتونید بدید. Yes, I do. Sometimes, for example, I feel like singing when I'm in the shower, or sometimes when I'm in the car, or with my friends, or with my family, or when I'm listening to music. Sometimes I feel like singing, or when I'm in a choir or a band. Number 3, is there a particular singer whose songs you like singing? Do you have a favorite song? خواننده پارتیکولاری وجود داره، خواننده خاصی هم وجود داره که ترانه‌هاش دوست داشته باشید بخونید. آیا ترانه محبوبی هم دارید؟ میتونید پاسخ بدید. Yes, I do. I have a singer. He is my favorite singer. و یا اینکه favorite songتون رو بگید و میتونید ادامه بدید. Part B, in pairs, say if you think sentences 1 to 7 are true or false. به سوالات پایین نگاه کنید ببینید که آیا پاسخشون رو میتونید بدید. True false هست. Number 1, singing is good for your health. ترانه خوندن یا خوندن برای سلامتیتون خوبه. I think true. Number 2, if you want to sing well, you need to learn to breathe correctly. اگر میخواید خوب بخونید احتیاج هست که تنفس درست رو یاد بگیرید. To breathe فعل هست اینجا، دقت داشته باشید. breathe فعل هست، ای داره. اگه breath باشه بدون ای هست اون noun هست. لازمه که یاد بگیرید چطور درست تنفس کنید. I think it's true. Number 3, people who sing are usually heavier than people who don't.
کسانی که ترانه میخونن معمولا سنگین‌تر یعنی سنگین وزن‌تر از کسانی هستن که ترانه نمیخونن. I think it's false. 4. Not everybody can learn to sing. همه نمیتونن یاد بگیرن که چطور آواز بخونن. False. 5. You need to know how to read music to be able to sing well. لازم هست که بتونید موسیقی بخونید تا بتونید خوب ترانه بخونید. No, I don't think so. فکر نمی کنم اینطور باشه. If you make a surprised face, number 6, you can sing high notes better. اگر چهرهتون رو شکل سرپرایز فیس درست کنید یعنی با دهان بازتر، با چهره بازتر، شما میتونید نوت‌های بالاتر رو بهتر بخونید. Yes, I think that's true. و it takes years to learn to sing better. سالها طول میکشه که تا بهتر بتونید آواز بخونید. I think it's false. فکر میکنم که این اشتباه باشه. C 332. Now listen to an interview with the director of a singing school and a student who took a class there. Were you right? خب یه فایل صوتی 332 هست، بهش گوش میکنید که یه اینترویو هست و ببینید که این اینترویو بین دیرکتور یک سینگینگ سکول هست، مدرسه آواز هست و دانش آموزی که اونجا یک ترمی رو گرفته، یک دوره رو رفته. آیا پاسخهای شما به سوالات بالا درست بود یا نه؟ Listen again, choose the right answer. دوباره گوش کنید و قسمت پایین رو با هم انجام میدیم. Number 1. When you are learning to sing, you need to A. Stand correctly. وقتی که دارید ترانه خوندن رو یاد میگیرید لازمه که درست وایسید. You need to stand correctly. به شکل درستی قرار بگیرید. Number 2. Singing well is 95% listening. خوندن درست 95%ش listening هست. گوش کردنه. Number 3. Molly's class lasted. کلاس مالی one day. یک روز طول کشید. Molly's class lasted. last رو دقت داشته باشید. اینجا فعل هست. last یعنی طول کشیدن در اینجا. به عنوان فعل گذشته شده. lasted یعنی طول کشید. چقدر؟ one day. Number 4. Molly has always. مالی همیشه liked singing. مالی همیشه خوندن یعنی ترانه خوندن رو دوست داشته. Has always liked singing. Number 5. At first the students learn to listen and breathe. در ابتدا at first بعدش یک کاما دقت داشته باشید. The students learn to یاد گرفتن، دانشجویان یا فراگیران یاد گرفتن تا listen and breathe که گوش کنن و نفس بکشن. 6. At the end of the day, they could sing much better. در پایان روز، در پایان کلاس، اونا میتونستن خیلی بهتر آواز بخونن. E. Would you like to learn to sing better? دوست دارید که آواز بخونید و یا بهتر آواز بخونید؟ Are there any tips from the listening that you could use? آیا تیپی وجود داره از این قسمت listening که براتون مفید باشه؟ نصیحتی براتون وجود داره که از متن فایل صوتی انتخاب کنید و براتون مناسب باشه؟ خب این قسمت رو میتونید خودتون انجام بدید و بعدش هم که 3.33 هست song Don't Stop Me Now. تا بخش بعدی 7C. خدا نگهدار. به نام خدا، با عرض سلام خدمت همه عزیزان. یونیت 7 رو ادامه میدیم. 7C در بحث گرامر have to, don't have to, must, must not و can't رو داریم. تفاوت‌ها و شباهت‌هاشون رو میگیم و جایی که ممکنه که ما رو به اشتباه بندازه. در vocab modifiers رو میبینیم a little bit, really, extremely, fairly و غیره. و pronunciation هم sentence stress هست که استرس در جمله هست. در قسمت بابل you have to come to all the classes. شما باید به همه کلاس ها بیایید. و you don't have to take an exam. نیازی نیست که امتحانی بدید. Topic learn a language in a month. زبانی رو در یک ماه یاد بگیرید. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Part 1 Grammar have to, don't have to, must, must not و can't. Part A match the signs to the rules. خب قبل از اینکه بریم سراغ این مطلب
بگیم که میخوایم به have to, don't have to, must not و can't بپردازیم. can't رو قبلا باش کار کردیم در یونت در کتاب عنوان و گفتیم که فقط به معنای توانایی نیست. گاهی وقتا can't رو برای ممنوع بودن کاری استفاده میکنیم. مثلا you can't park your car here. اینجا نمیتونید ماشینتون رو پارک بکنید. و have to به معنای باید هست. you have to. برای سوم شخص میگیم she has to, he has to. و don't have to به معنای نیازی نیست هست. نباید به معنای نبایستن نیست. نبایست کاری رو انجام بدید. نه، به معنای لازم نیست. و must به معنای باید هست. must not هم به معنای نباید هست و can't رو که صحبت کردیم در موردش. خب رولز رو ببینیم چی هست. You have to pay before the end of the month. باید قبل از پایان ماه پول رو پرداخت بکنید. You have to pay. تلفظ you have to. ببینیم که کدومی که از این تصاویر این قانون رو داره به ما میگه. نمبر 1 تصویر C رو میگه course fees to be paid in advance. course fees هزینه های دوره هست. فی به معنای هزینه هست. کورس هم که دوره هست، مثل دوره زبان. course fees to be paid باید پرداخت بشه in advance، یعنی از پیش باید پرداخت بشه. پس you have to pay. قانون have رو یا قانون have to رو داریم میگیم. Number 2 you don't have to pay to see this. نیازی نیست پرداخت بکنید یا پول بدید برای دیدنش، که تصویر B هست. Tonight's movie Titanic admission free. فیلم امشب تایتانیک هست. admission free یعنی پذیرش آزاد هست. ورود برای همه آزاد هست. پول خاصی لازم نیست شما پرداخت بکنید. You don't have to pay به این معنا هست. نیازی نیست پول پرداخت بکنید. گاهی وقتا به اشتباه دوستان میگن you don't have to pay یعنی نباید پرداخت بکنید. و number 3 you must not eat here. You must not eat here که تصویر ای هست و در اینجا برای من مشکل است بهتون نشون بدم. تصویر ای رو اگر نگاه کنید no food to be taken into the library. No food to be taken. To be taken yعنی برده شدن، برده بشه به داخل لایبرری کتابخونه. غذا بردن به داخل کتابخونه ممنوع هست. You must not ممنوع بودن، منفی کردن کاری رو. You must not eat here. اینجا نباید غذا بخورید. غذا خوردن ممنوع هست. Number 4 you must turn off your cell phone before you come in. این تصویر رو میشناسین. A هست. You must turn off. باید قبل از ورودتون موبایل رو خاموش کنید. Turn off. You must. یه قانون هست. و 5 you can't talk here. اینجا نمیتونید صحبت کنید یا صحبت نکنید. صحبت کردن ممنوع هست. تصویر دی هست. سایلنس داره نشون میده. علامتش هم همینطور هست. این آیکونشه و به معنای سکوت. و exam in progress یعنی امتحان اینجا در حال برگزاری هست. So you can't talk here. اجازه صحبت ندارید اینجا. خب اینم که تصویر no food to be taken into the library هست. غذا ممنوعه. استفاده بردن غذا، خوردن غذا در کتابخونه هست که گفتیم مربوط به you must not eat here هست. B. Look at the highlighted expressions and answer the questions. expression های بالا که highlight شده مثل you have to, you don't have to, you must not و you must و you can't رو نگاه بکنید و به سوالات زیر پاسخ بدید. Number 1 which two phrases mean. کدومی که از دو عبارت به این معنا هستن. It's a rule. یک قانونه. There is an obligation to do this. خب it's a rule یعنی یک قانون هست، مقررات هست و there is an obligation یعنی تعهدی وجود داره، التزامی وجود داره، باید این کار انجام بشه. You have to و you must این دو به این معنا هستن. You have to و you must قانون هستن و باید کاری رو انجام بدیم. Number 2 which phrase means. کدوم عبارت به این معنا هست. It isn't obligatory or it isn't necessary. کدوم یکی از عبارت ها میگن که اجباری وجود نداره. obligatory یعنی اجباری
وجود نداشته باشه. It isn't obligatory. It isn't necessary. ضروری نیست. You don't have to. You don't have to. یعنی نیازی نیست اون کار رو انجام بدید. Number 3. Which two phrases mean؟ کدوم دو عبارت به این معنا هستن؟ It isn't permitted. It is against the rules. It isn't permitted یعنی اجازه داده نمیشه. Permit یعنی اجازه داشتن. Permission اسمش هست. It is against the rules یعنی خلاف مقررات هست. اون دو عبارت you must not هست و you can't و یا you cannot. You must not. You must not speak here. You must not take your phone in there. You must not sit here. اینا قانون هستن و یا you can't park here. You can't turn on your mobile phone now. خب میریم قسمت C 138 grammar bank هست part 7C. Learn more about have to, don't have to, must not and can't and practice them. در قسمت گرامر کاملا توضیح دادیم. ویدیو کلیپش آماده هست. تفاوت‌ها رو گفتیم و کاربردهای همه این عبارت‌ها رو اونجا گفتیم. مسلماً اونجا مسلط خواهید شد. اون قسمت رو که انجام دادید حتما برگردید ادامه درس لطفاً. Part D. With a partner, complete 4 sentences about the school where you are learning English. با دوستتون 4 جمله در مورد مدرسه‌ای که شما دارید زبان یاد میگیرید رو بیایید بنویسید و این جمله ها رو کامل کنید. به عنوان مثال we have to یعنی ما باید یک کاری رو انجام بدیم. We have to speak in English. باید به انگلیسی صحبت کنیم. We must, for example, attend all the classes. همه کلاس ها رو باید شرکت کنیم. We don't have to. ما نیازی نیست. نیازی نیست چه کاری؟ For example, we don't have to wear a uniform. یونیفرمی لازم نیست بپوشیم. We must not. We must not رو میتونید بگید You must not speak in فارسی. ما نباید به فارسی صحبت کنیم. و we can't. We can't هم میتونید بگید We can't speak in فارسی. به این شکل. میتونید جمله های مختلفی بگید. آپشنال هست. بستگی به خودتون داره. خب میریم قسمت E. Compare your rules with another pair. Which rule do you think is the most important? قوانین همدیگر رو بیایید مقایسه بکنید. دوستتون چی نوشته؟ شما چی نوشتید؟ کدوم فکر میکنید که مهمترین قانون هست؟ Which rule do you think is the most important? Superlative اگر یادتون باشه. The most important مهمترین هست. میریم قسمت بالا pronunciation. Part 2. Sentence stress. استرس در جمله 3.36 Listen and write the 5 sentences. 5 تا جمله هست. باید گوش کنید و بنویسید. Listen again and repeat the sentences. Copy the rhythm. گوش کنید و جمله ها رو حتما تکرار بکنید. خب جمله ها به این ترتیب هستن. Number 1. My sister has to travel a lot. Has to. My sister has to. همین have to برای سوم شخص میشه has to. خواهر من باید خیلی سفر کنه. Number 2. You can't smoke in here. اینجا نمیتونید سیگار بکشید. You can't smoke. Number 3. Do you have to wear a uniform to school? آیا برای مدرسه باید یونیفرم بپوشید؟ Do you have to? برای have to سوالی میخوایم بپرسیم. میگیم do you have to? He doesn't have to work on weekends. Number 4 هست. اون آخر هفته ها لازم نیست کار بکنه. He doesn't have to work. و 5. You must show an ID card at the gate. در قسمت ورودی باید یک کارت شناسایی یا هویت نشون بدید. You must show. باید نشون بدید. It's a rule. این یک قانون هست. خب به فایل صوتی حتما گوش کنید و تکرار کنید. Part 3. Reading and listening. Do you think people from your country are good at learning languages? Why or why not? Are American people good at learning your language? خب فکر میکنید که مردم کشور شما یادگیری زبان خارجیشون خوب هست؟ چرا و چرا نه؟ اگر دلیلی دارید میگید. اگر بله یه دلیل، اگر نه دلیل خودتون رو بگید. و اینکه آیا آمریکایی ها زبان شما رو خوب یاد میگیرن؟ و این رو هم میتونید پاسخ بدید اگر اطلاعاتی دارید. Part B. Read about Max, an American journalist who took an intensive Spanish course. Then cover the article and answer the questions. متن صفحه روبرو در مورد مکس هست که تصویرشون میبینید.
این آقای مکس یک خبرنگار آمریکایی هست که یک دوره زبان اسپانیایی فشرده رو گذرانده. Who took an intensive یعنی دوره کوتاه مدت. An intensive course involves a lot of activities in a short period of time. اسپانیش کورس هم که دوره اسپانیایی هست. وقتی که متن رو خوندیم بعد باید به این سوالات پاسخ بدیم. از شماره 1 هست تا شماره 6. بریم متن رو با هم بخونیم. I will survive in Spanish or will I؟ متن مقاله ما در مورد آقای مکس هست که میخواد بره در یک منطقه اسپانیایی زبان و اونجا میخواد ببینه که با یک دوره یک ماهه زبان چقدر میتونه سروایو کنه. سروایو رو درس گذشته خوندیم، یعنی نجات پیدا بکنه، میتونه کارهاشو انجام بده. I will survive or will I؟ نجات پیدا میکنم و یا نه. Americans have a reputation for being bad at learning languages. But is it really true? آمریکایی ها شهرتی دارن به اینکه در یادگیری زبانها بد هستند. اما آیا این واقعا درسته؟ I work for a newspaper that was doing a series of articles about this. من برای روزنامه کار میکنم که یه سری مقالات رو در این باره انجام داده. As an experiment, they asked me to try and learn a completely new language for 1 month. به عنوان یک آزمایش، experiment از این آزمایش های تجربی هست و از من خواستن که سعی کنم و یک زبان کاملا جدیدی رو در 1 ماه یاد بگیرم یا به مدت 1 ماه یاد بگیرم. Then I had to go to the country and take some tests to see if I could survive in different situations. I had to گذشته I have to هست. برای have to و has to و must توجه داشته باشید. must فعل باید رو در گذشته وقتی خواستید بگید باید از had to استفاده کنید. had to. پس have to, has to و must در گذشته میشن had to. Then I had to go to the country. و من باید میرفتم به یک کشور، به اون کشوری که اون زبان رو صحبت میکنن و take some tests و چند تا تست رو انجام میدادم. To see if I could survive. که ببینم. To see if که ببینم که آیا من میتونم در وضعیت‌های متفاوت نجات پیدا کنم و گلیم خودم رو از آب بیرون بکشم. I decided to study Spanish because I would like to visit Puerto Rico and other places in Latin America in the future. من تصمیم گرفتم که اسپانیایی بخونم. Decided to حتما خاطرتون هست. Decided to infinitive. اسپانیش رو یاد بگیرم. اسپانیش با اس بزرگ ملیت هست یا زبان هست. به خاطر اینکه I would like to visit دوست دارم که برم ببینم. I would like بعدش to. To visit کجا برم ببینم؟ پورتوریکو و مکانهای دیگری رو در آمریکای لاتین در آینده ببینم. If I go, I don't want to be the typical American who expects everyone else to speak English. حالم که دارم میرم نمیخوام مثل بقیه آمریکایی ها که انتظار دارن همه به انگلیسی صحبت بکنن من هم به این شکل باشم. Expects everyone از همه انتظار داره. خب بریم قسمت پایین. I took a 1-month intensive course in Spanish at a language school in Washington D.C. من یک دوره 1 ماهه فشرده رو به زبان اسپانیایی در یک مدرسه زبان در واشنگتن دی سی پاس کردم. دی سی هم یادتون باشه مخفف District of Columbia هست. I was a complete beginner, but I soon found that some Spanish words are very similar to English ones. من کاملا یه بیگینر بودم، یه مبتدی بودم. یعنی اصلا از زبان چیزی نمیدونستم، زبان اسپانیش. اما به زودی دریافتم که بعضی از کلمات اسپانیایی یا واژگان اسپانیایی خیلی مشابه به انگلیسی هستند. For example, hola isn't very different from hello and English is very similar to English. به عنوان مثال hola خیلی متفاوت از hello نیست و English خیلی مشابه به English هست. But other things were more difficult. For example, the verbs in Spanish change for each person and that means you have to learn a lot of different endings.
اما چیزهای دیگه خیلی مشکل بودند. به عنوان مثال افعال در اسپانیایی برای هر فرد تغییر میکنن و این به این معنا هست که شما باید you have to learn باید یاد بگیرید a lot of different endings باید صرفهای مختلفی از افعال رو یاد بگیرید، چون در انتها فعل وقتی که صرف میشه در انتها مثل فارسی متفاوت هست. My biggest problem was the pronunciation. بزرگترین مشکل من pronunciation یا تلفظ بود. I found it very difficult to pronounce some letters in Spanish. متوجه شدم که تلفظ بعضی از حروف در اسپانیایی خیلی مشکل هست. Especially R and J. خصوصا R و J. I downloaded sentences in Spanish onto my smartphone and I listened and repeated them again and again. من جملاتی رو به زبان اسپانیایی روی گوشی هوشمندم دانلود کردم و به اونها گوش کردم و اونها رو چندین و چند مرتبه تکرار کردم. When my course ended, I went to San Juan, Puerto Rico for a long weekend to take my tests. وقتی دوره زبانم تمام شد، برای یک تعطیلات طولانی به سن خوان در پورتوریکو رفتم تا تستم رو بدم یا امتحانم رو بدم. A Spanish teacher named Nilda came with me and gave me a score out of 10 for each test and then a final score for everything. یک معلم زبان اسپانیایی به نام نیلدا با من آمد و برای هر یک از 10 تست من یک امتیاز داد و یک امتیاز نهایی برای همه چیزها. These were the tests and the rules. خب تست ها در پایین اومده و قوانین هم در پایین اومده. Tests, rules. You have to, number 1, order a drink and a sandwich in a cafe. Ask how much it is and understand the price. خب کاری که باید انجام بده یکی این که باید یه درینک سفارش بده و یه ساندویچ در یه کافه و بپرسه که چقدر هست و قیمت رو هم بفهمه. Number 2, ask for directions on the street and follow them. باید برای آدرس ها در خیابون سوالاتی بپرسه و اون آدرس ها رو هم دنبال کنه و بره. Number 3, take a taxi to a historical building in San Juan. در سن خوان باید یه تاکسی بگیره و به یک ساختمان تاریخی بره. Number 4, leave a message on somebody's voicemail. روی پیامگیر یه نفر هم باید یه پیام صوتی بذاره. Rules. You can't use a dictionary or phrasebook. قوانینش هم این هست. نمیتونه از دیکشنری و یا فریزبوک استفاده کنه. کتاب فریزبوک همون کتابای در سفر هست. حالا اسپانیش در سفر رو فرض کنید. نمیتونه این کار رو بکنه و یا اجازه نداره. You can't speak English at any time. اصلا نمیتونید انگلیسی صحبت کنید. ممنوع هست. You can't use your hands or mime or write anything down. نمیتونید از دستاتون استفاده کنید و یا مایم بکنید. مایم هم یعنی با علائم بخواید نشون بدید. اینکه write anything down و چیزی رو بیاید بنویسید. خب متن رو خوندیم، تست و رولش رو هم دیدیم. بریم به سوالات. Number 1. What reputation do Americans have? Reputation گفتیم که شهرت هست. آمریکایی ها به چه چیزی شهرت دارن؟ البته در این متن. Answer. They have a reputation for being bad at languages. اونا به این مشهور هستن که یادگیری زبانشون خیلی بد هست یا بد هست. Number 2. What experiment did Max's newspaper want to do? روزنامه مکس چه آزمایش یا امتحانی رو میخواست انجام بده؟ Answer. They wanted Max to learn a new language in a month. اونا میخواستن که مکس ظرف یک ماه یه زبانی رو بره یاد بگیره. Number 3. Why did Max choose to learn Spanish? چرا مکس زبان اسپانیایی رو انتخاب کرد که یاد بگیره؟ Because he would like to visit Puerto Rico and other places in Latin America. به خاطر اینکه اون دوست داره که پورتوریکو رو ببینه و دیگر کشورهای آمریکای لاتین رو. 4. Where did he take the course? How long was it? دوره رو کجا گذروند؟ Where did he take? گذشته هست با did اومده. Where did he take the course? How long was it? طول دوره چقدر بود؟ In Washington D.C. for a month و یا for 1 month.
برای 1 ماه در واشنگتن دی سی. Number 5. What did he find easy and difficult about Spanish? چه چیزی براش آسون بود در زبان اسپانیایی و چه چیزی براش سخت بود؟ Vocabulary was easy for him. Some words are similar to English words. لغت ها براش آسون بود. بعضی از کلمات شبیه به کلمات انگلیسی بودن. و grammar was difficult for him. grammar براش سخت بود. The verbs change for each person. And pronunciation. pronunciation هم براش سخت بود. حروف R و J رو میگفت. و اینکه فعل ها هم برای همه افراد تغییر میکنن. Number 6. What were the 4 tests? What were the rules? خب در قسمت انتهایی گفتیم میتونید به قسمت انتهایی متن مراجعه بکنید و 4 تست رو ببینید چی بوده و رولز رو هم که مشخصه در قسمت صفحه روبرو در قسمت انتهایی متن اومده. See 3.37. Which tests do you think was the easiest for Max? Which do you think was the most difficult? Listen to Max taking the tests in Puerto Rico and check your answers. خب فایل صوتی 337 رو باید گوش بکنید. تاکید میکنم حتما 1 بار 2 بار فایل رو گوش کنید. بعد از اینکه فایل رو گوش کردید اگر تونستید به سوالات پاسخ بدید که خیلی خوب میشه و اگر نتونستید حتما به قسمت انتهای کتاب آدیو اسکریپتش مراجعه بکنید و از اونجا بتونید سوالاتتون رو چک بکنید و پاسخ‌ها رو در بیارید. Part D. Listen again, mark the sentences true or false, correct the false information. خب سوالات از فایل صوتی اومده. حتما به فایل صوتی گوش کنید و پاسخ سوالات رو در بیارید و بعد بیایید که با هم انجام بدیم. Number 1. The waiter didn't understand Max. Waiter یا پیشخدمت متوجه مکس نشد. زبونش رو نفهمید. False. The waiter understood him the first time. همون بار اول متوجه منظور مکس شد. Number 2. The bill was $6. صورت حساب $6 بود. False. It was $6.90. بله صورت حساب $6.90 بوده. Number 3. The drugstore was on the first street on the right. داروخونه اولین خیابون سمت راست بود. False. It was the second street on the left. Number 4. The driver understood the name of the fort. راننده اسم قلعه رو متوجه شد. False. He didn't understand. اون متوجه نشد. 5. Max made a grammar mistake when he left a voicemail message. مکس یک اشتباه گرامری داشت وقتی که پیام صوتی رو گذاشت. True. 6. Max's final score was 8. امتیاز نهایی مکس 8 بود. False. His final score was 7. امتیاز نهاییش 7 بوده. Number 7. Max says you can learn Spanish in a month. مکس میگه که شما میتونید ظرف 1 ماه اسپانیایی یاد بگیرید. False. You can't learn Spanish in a month, but you can learn enough to survive. نمیتونید ظرف 1 ماه اسپانیایی یاد بگیرید اما میتونید اونقدر یاد بگیرید که خودتون رو نجات بدید. Page 57 for vocabulary modifiers. My pronunciation of the fort wasn't very good. I was feeling a little nervous at this point. مودیفایر ها رو قبلا یه نمونهش رو کار کردیم در کتاب استارتر فکر میکنم بود. ریلی بود که کار کردیم. گفتیم که اینها معرف هستن یا توصیف کننده هستن. مثل I was tired, I was really tired. من خسته بودم، واقعا خسته بودم. میاد و tired رو توصیف میکنه، بیشترش میکنه یا کمترش میتونه بکنه. My pronunciation of the fort wasn't very good. تلفظ کلمه fort من خیلی خوب نبود. I was feeling a little nervous at this point. توی این نقطه من احساس میکردم کمی عصبی هستم. A little. A. Complete the chart with the words in the box. در این قسمت کلماتی که میبینیم a little و یا a little bit, extremely, fairly, not very, really و very رو باید بیایم استفاده کنیم. در این قسمت قرار بدیم. اومده یه مثالی هم زده گفته Spanish is. اینجا باید از این مودیفایر استفاده کنیم و بگیم difficult که صفت هست. اسپانیایی difficult هست، سخت هست. حالا چقدر سخت هست؟ به ترتیب نمودار رو از بالا تا پایین میایم. extremely یعنی خیلی زیاد. extreme به معنای بی نهایت زیاد هست. خیلی زیاد
مشکله. extremely. استرسش هم روی ریم هست. extremely. بعد از اون really واقعا سخت هست. really. very. Spanish is very difficult. اسپانیایی خیلی سخته. و بعد fairly. Spanish is fairly. نسبتاً. Neither a lot nor a little. به این شکل میتونیم بگیم. Neither a lot nor a little. نه خیلی زیاد نه خیلی کم. و بعد از fairly که نسبتاً بوده میشه a little و یا a little bit. A little bit. کمی. به معنای اسپانیایی کمی سخت هست. و بعد از اون not very که اسپانیایی خیلی سخت نیست. نکته هم آورده a little و یا a little bit. We only use a little or a little bit before negative adjectives and adverbs. For example, a little bit difficult, a little bit slowly. ما مودیفایر a little و یا a little bit رو قبل از صفت‌ها و قیدهای منفی میاریم. مثل سخت، آرام، حالت مثبت توشون وجود نداره. A little difficult، کمی مشکل. A little bit difficult، یه ذره سخت. A little slowly، کمی آروم، یعنی حرکت آروم. اینجا adverb هست. slowly. Part B. Complete the sentences with one of the words or phrases so that it makes a true sentence. اینها آپشنال هست. میتونید خودتون پر بکنید. بستگی به خودتون داره. بنده به عنوان مثال اینها رو حل میکنم. البته به صورت رندوم استفاده میکنم و تقریبا سعی میکنم که خورده منطقی هم باشه. Number 1. I'm very or not very good at learning languages. من در یادگیری زبانها خیلی خوب هستم. Very good. و یا not very good. خیلی خوب نیستم. Number 2. I'm really motivated to improve my English. واقعا انگیزه پیدا کردم که انگلیسیمو بهبود ببخشم. بهترش کنم. I'm really motivated. I am motivated. I am really motivated. و یا English pronunciation is a little difficult. و یا a little bit difficult. تلفظ در انگلیسی کمی سخته. For English grammar is fairly complicated. Complicated یعنی پیچیده هست. نسبتاً گرامر انگلیسی complicated هست و یا a little bit complicated هست. Number 5. I'm really worried about the next English exam. من واقعاً نگران امتحان انگلیسی بعدی هستم. Number 6. English is very or extremely important for my work or studies. انگلیسی برای کارم یا مطالعات من خیلی مهم هست یا بی نهایت مهم هست. خب اینها رو میتونید خودتون هم انجام بدید. سعی کنید که با یه دوستی انجام بدید اینها رو و بحث کنید در موردشون. Number 5. Speaking. How well do you think you could do Max's 4 tests in English? Why? شما فکر میکنید که چقدر خوب میتونستید این 4 تا تست مکس رو به زبان انگلیسی انجام بدید. یعنی اگر برید به کشور انگلیسی زبان تا این مقداری که خوندید چقدر میتونستید سروایو بکنید. Why? خب این رو هم پاسخ بدید. یه نمونه هم آورده گفته I think I could order a drink and a sandwich fairly well. نسبتاً خوب میتونم یک ساندویچ و یا درینک رو بیام سفارش بدم. و یا چیزهای دیگر رو که از همین مودیفایرها استفاده بکنید. خب این قسمت رو باید با یه دوست صحبت بکنید. حتما در موردش اطلاعات کافی دارید تو این زمینه. تا الان خوندیم میتونید بگید اینها رو. Spoken. Have you ever spoken to a tourist in English? آیا تا به حال با یه توریستی به زبان انگلیسی صحبت کردید؟ Yes, I have. No, I haven't. I have spoken to a tourist in English. When? Why? For example, it was in January last year, for example. Why? Because he needed some help. Have you ever had to speak in English on the phone? آیا تا به حال مجبور شدید که پشت تلفن به انگلیسی صحبت کنید? Who to? For example, to a receptionist. What about? About reserving or booking a room, for example. Have you ever seen a movie or video clip in English? آیا فیلم یا ویدیو کلیپی به زبان انگلیسی دیدید? Which? کدومشون؟ Did it have subtitles? Yes, it did. It had subtitles. How much did you understand? چقدرش فهمیدید؟ I understood, for example, completely. کاملا متوجه شدم. Have you ever read a book or magazine in English? آیا تا به حال مجله رو یا کتابی رو به انگلیسی خوندید؟
read رو تلفظشون دقت داشته باشید چون قسمت سوم هست. Have you ever read? Read, read, read. Which one? و یا which ones? Have you ever asked for directions in English in a foreign city? آیا در یک شهر خارجی به زبان انگلیسی تا به حال آدرس پرسیدید؟ حتما براتون اتفاق افتاده. توضیح میدید. Where کجا بود؟ For example, I was in Germany. In Munich, for example, در مونیخ بودم و حالا میگید What happened? چه اتفاقی افتاد؟ Have you ever used an app or website to improve your English? آیا تا به حال از اپ یا وبسایتی استفاده کردید که انگلیسیتون رو بهبود ببخشید؟ Yes, I have or no, I haven't. Which one? For example, our language website. Have you ever learned another foreign language? آیا تا به حال زبان خارجی دیگه یاد گرفتی؟ How well can you speak it? چقدر خوب میتونید صحبت کنید؟ I can speak a little Spanish. I can speak a little German, for example. 6. Writing. Page 115. Writing a formal email. Write an email asking for information. خب به بخش رایتینگ مراجعه بکنید. ویدیو کلیپش رو آماده کردیم. در مورد رایتینگ هست. یک ایمیل رسمی میخوایم بنویسیم. تا به حال ایمیل غیر رسمی یعنی به دوست صمیمی رو نوشتیم. حالا میخوایم به یک شخصی که نمیشناسیم و یک حالت رسمی نامه بنویسیم. به این ترتیب درس 7C در اینجا به پایان میرسه. براتون آرزوی موفقیت دارم. حتما آنلاین پرکتیس یا آی چکری هم که همراه با CD اومده رو داشته باشید. استفاده کنید، روی کامپیوتراتون نصب بکنید. امتحانای خوبی میگیره، تستای گرامر خوبی داره، پاسخ هم میده و میتونه سطح شما رو ارزیابی کنه. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. Practical English at the Pharmacy Episode 4. Number 1. Part 1. Running in Central Park. A. 3.38. Watch or listen to Rob and Jenny. Are they enjoying their run? خب در این بخش باید به ادامه ماجرای راب و جنی نگاه کنیم. ببینیم که راب و جنی امروز در سنترال پارک در حال دویدن هستن، ورزش دارن میکنن. میخوایم ببینیم که آیا اونها از دویدنشون لذت میبرن یا خیر. با هم به این ویدیو کلیپ نگاه میکنیم. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. You okay? Me? Never better. It's beautiful here, isn't it? I think this is my favorite place in New York. Yeah, it's great. So how's it all going? Are you happy you came? To Central Park at 7:15 in the morning? To New York, Rob. Yeah, of course I'm happy. It's fantastic. Really? You aren't just saying that? No, I mean it. You need to get in shape, Rob. I know. I'm a bit tired of eating out all the time. It isn't good for my figure. It's the restaurants you go to. Why don't you come over to my place after work? I can make you something a little healthier. I'd really like that. Thanks. So, how do you feel now? You ready to go again? Oh yes, I'm ready for anything. Are you sure you're okay? Absolutely. Okay. We'll only go around 2 more times. 2? Excellent. Question part A رو با هم جواب میدیم. Are they enjoying their run? Yes, Jenny is enjoying their run. Rob says he is enjoying, but he is very tired. Now, part B, watch or listen again and answer the questions. میتونید دوباره نگاه کنید و به سوالات زیر پاسخ بدیم. Number 1, how does Rob say he feels? Rob میگه چه احساسی داره؟ He says, never better, never
better. هیچ وقت بهتر از این نبودم، یعنی حالم خیلی عالیه. Number 2, what does Jenny say about Central Park? جنی در مورد she says it is beautiful and it is her favorite place in New York. میگه که سنترال پارک زیبا هست و این مکان محبوبش هست در نیویورک. Number 3, is Rob happy he came to New York? آیا راب از آمدن به نیویورک خوشحال هست؟ Yes, he is. Number 4, what is Rob tired of doing? راب از انجام چه کاری خسته هست؟ Tired of doing. of اینجا حرف اضافه هست، بعدش doing gerund هست، دقت داشته باشید. پاسخش هم این هست he is tired of eating out. از بیرون غذا خوردن خسته شده. tired of eating. اینجا هم دوباره بعد از of که حرف اضافه هست preposition هست gerund آوردیم، اسم مصدر آوردیم. 5. What does Jenny invite him to do? جنی دعوتش میکنه که چه کاری انجام بده؟ She invites him to have dinner at her house or at her place. جنی راب رو دعوت میکنه که در خونه جنی شامی با هم داشته باشن یا با هم شام بخورن. Number 6, how many more times are they going to run around the park? چند بار دیگه قراره که اونها دور پارک بدوئن. Twice or 2 more times. 2 بار و یا 2 بار بیشتر. 2 more times. 2 بار بیشتر. خب این قسمت رو که با هم انجام دادیم، میریم قسمت بعدی vocabulary. A. Match the phrases and pictures. خب عبارات رو با تصاویر باید مچ بکنیم. What's the matter؟ با هم میخونیم I have a headache. Headache سردرد، استرسش هم روی head هست. I have a headache. I have a cough. من سرفه میکنم. I have the flu. من آنفولانزا گرفتم یا آنفولانزا دارم. و I have a temperature. Temperature به معنای تب هست. من تب دارم. خود temperature به تنهایی به معنای دما هست. اما در بحث بیماری ها و این عبارت ها به این شکل به معنای تب هست. I have a stomach ache. I have a stomach ache. من شکم درد دارم. I have a cold. من سرما دارم. من سرما دارم. I have a cold. خب تصاویر رو باید با عبارات مچ بکنیم. I have a headache. Number 2 هست. This picture number 2. I have a cough. Picture number 4. She's coughing. And I have the flu. Picture number 1. He's staying in bed. I have a temperature. Picture number 5. See? I have a stomach ache. Picture number 6. I have a cold. Picture number 3. دقت داشته باشید I am cold و I have a cold متفاوت هستن. وقتی میخواید بگید سرما دارم باید بگید I have a cold، یعنی علائم سرما symptomsش رو دارید. وقتی که سردتونه میگید I am cold. I am cold یعنی احساس سرما دارید، بدنتون سرده. 339 listen and check. Listen and check داشته باشید. Cover the phrases and practice with a partner. خب عبارات رو بپوشونید و با یه دوستتون تمرین کنید. What's the matter؟ میتونید از اینو استفاده کنید. What's the matter؟ چه شده؟ چیه؟ به این شکل. What's the matter؟ و پاسخ I have a headache. من سردرد دارم. Or what's the matter؟ چی شده؟ مشکل چیه؟ I have a cough. و ادامه بدید I have the flu. در اینجا بگم خدمتون symptoms، کلمه symptoms symptoms symptom هست، جمعش symptoms میشه علائم بیماری. What are your symptoms؟ میتونید از این هم استفاده بکنید. علائم شما چیه؟ چه علائمی دارید؟ یعنی نشانه های اون بیماری رو به من بگید. For example, you have the flu, you say I have a temperature, I have a headache و غیره. اینا symptoms شما هست. خب میریم قسمت 3 going to a pharmacy. 3.40 cover the dialogue and watch or listen. دیالوگی که در پایین اومده رو نگاه نکنید، به فایل صوتی گوش کنید و یا اینکه بعدش بشینید فایل تصویری رو هم نگاه کنید. Circle the correct answer. دور پاسخهای صحیح رو هم خط بکشید.
خب فایل ویدیویی رو با هم میبینیم. Good morning. Can I help you? I'm not feeling very well. I think I have flu. What are your symptoms? I have a headache and a cough. Do you have a temperature? No, I don't think so. Are you allergic to any drugs? I'm allergic to penicillin. No problem. This is ibuprofen. It'll make you feel better. How many do I have to take? 2 every 4 hours. Sorry, how often? 2 every 4 hours. If you don't feel better in 48 hours, you should see a doctor. Okay, thanks. How much is that? It's $6.99, please. Thank you. You're welcome. Number 1. Rob thinks he has the flu. اون فکر میکنه که راب فکر میکنه که آنفولانزا گرفته. The flu. Number 2. The pharmacist gives Rob ibuprofen or penicillin. مسئول داروخونه به راب ایبوپروفن میده و یا پنیسیلین. کدومش صحیح است؟ تلفظ رو ببینیم. ایبوپروفن همون قرص یا داروی ایبوپروفن هست. ما در فارسی پروفن هم میگیم. قرصی هستش که ضد درد هست. پین کیلر هست. یا میتونیم بگیم medicine that reduces pain or inflammation and fever. قرص یا دارویی که میتونه اثر درد و التهاب inflammation و فیور که یا تمپرچر هست رو کاهش بده، reduce میکنه. و پنیسیلین که تلفظش هم روی دقت داشته باشید روی سی استرس بذارید. پنیسیلین هم که میدونید یه داروی چرخوشکن هست. A medicine that is used to treat infections caused by bacteria. دارویی هست که برای درمان عفونت‌ها استفاده میشه که توسط باکتری تولید میشه. پاسخ هم که ایبوپروفن هست. به راب ایبوپروفن میده، قرص درد رو میده، ضد درد. Number 3. He has to take the medicine every 4 hours or 8 hours. He has to به معنای باید. To take the medicine. دارو رو یادتون باشه نمیگیم. ما در فارسی میگیم قرص رو خوردم. در انگلیسی برای خوردن قرص باید فعل take رو به کار ببریم. You have to take this medicine. شما باید این قرص رو بخورید. He has to take the medicine. خب بعد میخوایم بگیم هر چند ساعت میگیم every 4 hours یعنی هر 4 ساعت. Every 8 hours یعنی هر 8 ساعت. و پاسخ صحیح ما هم که every 4 hours هست. هر 4 ساعت باید اون دارو رو بخوره. Number 4. They cost $16.99 و یا $6.99 که پاسخ صحیح $6.99 هست. اونا قیمتشون یا اون دارو قیمتش شده $6.99. خب میریم قسمت بعد و صفحه بعد. Page 59. Watch or listen again. Complete the you hear phrases. خب این قسمت هم مثل همیشه watch or listen داره. میتونید نگاه بکنید، تصویرش رو کار بکنید روی تصویر حتما و بعد بیاید این قسمت ها رو هم پر بکنید. Good morning. Can I help you? I'm not feeling very well. I think I have flu. سلام یا صبح بخیر. میتونم کمکتون کنم یا چه کاری از دستم برمیاد؟ برا پاسخ میده حالم خیلی خوب نیست. I'm not feeling very well. I think I have flu. فکر میکنم که آنفولانزا گرفتم. flu میگه اینجا به خاطر اینکه بریتیش هست. بریتیش دیگه حرف تعریف در رو نمیذارن. اما امریکایی‌ها میگن I think I have the flu. و در ادامه what are your symptoms که در صفحه قبل گفتیم علائم شما چیه؟ symptom جمعش symptoms هست. علائم یا نشانه های بیماری که گفتید چی هست؟ I have a headache and a cough. من سردرد دارم و سرفه میکنم. ادامه Do you have a temperature? آیا تب هم دارید؟ No, I don't think so. نه فکر نمی کنم. Are you allergic to any drugs? Are you allergic? آیا به هیچ دارویی حساس هستید یا حساسیت دارید؟ To be allergic. I'm allergic to, for example, some kind of drugs. For example, I'm allergic to penicillin. من به پنیسیلین حساسیت دارم. و پاسخش هم همین هست. I'm allergic to penicillin.
من به پنیسیلین حساسم یا حساسیت دارم. در ادامه no problem، مشکلی نیست. This is ibuprofen. It'll make you feel better. این ایبوپروفن هست و به شما کمک میکنه که بهتر بشی یا دردتو کمتر میکنه. How many do I have to take? How many do I have to take? چند تا باید بخورم؟ پاسخ 2 every 4 hours. 2 every 4 hours. عدد اول تعداد قرصتون هست. 1, 2, 3 و هر چقدر که دکتر اونجا پرسکرایب کرده، براتون نسخه کرده، این عدد اول تعداد هست. Every 4 hours که تعداد ساعت ها هست. پس 2 every 4 hours یعنی 2 تا در هر 4 ساعت. 1 every 4 for example or 8 hours یعنی یکی در 4 ساعت یا 8 ساعت. راب میگه sorry how often متوجه نشده. ببخشید هر چند وقت یه بار، هر چند ساعت. ادامه 2 every 4 hours هر 4 ساعت 2 تا. If you don't feel better in 48 hours you should see a doctor. اگر ظرف 48 ساعت احساس بهتری نداشتی، حالت خوب نشد، بهتره که به یک دکتر مراجعه کنیم. You should see a doctor یعنی بهتره که به یک دکتر یا پزشک مراجعه کنیم. و راب میگه Okay thanks. How much is that? ممنونم. قیمتش چقدره؟ That's $6.99 please. قیمتش هم که میگه $6.99. Thank you. You're welcome. خب بریم قسمت پایین. American and British English. انگلیسی آمریکایی و بریتانیایی. Pharmacy. American English and sometimes British English. در آمریکایی و بهتر بگیم زبان انگلیسی آمریکایی داروخونه رو باید بهش بگیم فارمسی. گاهی وقتا بریتانیایی هم از فارمسی استفاده میکنن. در دیکته فارمسی هم دقت داشته باشید حرف PH در ابتدا هست. 2 تا A داریم و یک C هست، S نداریم. این رو به این جهت گوشزد میکنم که در اسپلینگ بچه ها دیده شده که اشتباهاتی دارن. و بریتانیایی ها میگن chemists یا apostrophe S داره چون مکان هست. chemists یعنی داروخونه. Drugs, medicine in American English. در انگلیسی آمریکایی drugs به دارو میگن. Drugs, illegal substances in British and American English. 2 تا معنا داره. در بریتیش به دارو میگن medicine و drugs نمیگن. از طرفی drugs معنای دیگه هم داره که در بریتیش و امریکن هر دوتاش کاربرد داره. drugs به معنای مواد غیرقانونی هست. مواد یا داروهای غیرقانونی. مواد مثل کوکین، آپیوم و غیره هستن یا کرک و غیره و داروها هم میتونن یه سری داروهای غیرقانونی باشن. و اما the flu و flu رو که قسمت در خود متن گفتیم the flu American English هست، flu British English هست. یعنی در انگلیسی امریکایی ما حرف تعریف the رو داریم اما در بریتانیایی نداریم. C341 watch or listen and repeat the you say phrases. Copy the rhythm. خب قسمت 341 رو هم میتونید ببینید. دوباره ریتم رو تکرار بکنید، سعی کنید الگو برداری کنید و مثل خود نیتیو اسپیکرها صحبت بکنید. D. Practice a dialogue with a partner. در قسمت E هم همینطور in pairs role play میکنید دیالوگ رو. به این شکل بازی میکنید این کار رو. A. Book closed. نفر اول کتابش رو میبنده. You don't feel very well. حالتون خوب نیست. بیمار هستید. Decide what symptoms you have. تصمیم بگیرید و مشخص کنید که چه علائم یا نشانه هایی دارید. Are you allergic to anything? آیا به هیچ چیزی حساس هم هستید؟ حساسیت دارید؟ B. Book open. B با کتاب باز کار رو انجام میده. You are the pharmacist. شما مسئول داروفروشی هستید. مسئول داروخونه هستید. You begin with can I help you. با این جمله هم شروع میکنید. Can I help you. خب بعدم مرحله F که change roles هست که رول پلی میکنید. دوباره جاتون رو عوض میکنید. بریم قسمت بعد. Dinner at Jenny's apartment. 342 watch or listen to Rob and Jenny. Mark the sentences true or false. خب این قسمت 342 رو هم گوش کنید در ابتدا، بعد فیلمش رو نگاه بکنید که کمکتون بکنه و بعد بیاییم سوالات رو با هم پاسخ بدیم. با هم به این ویدیو کلیپ نگاه میکنیم.
That was a lovely meal. Thanks, Jenny. That's okay. It's been great being in New York. You know, your offer to work here came at a very good time for me. Really? Yeah, I was looking for something new, something different. You see, I broke up with my girlfriend a few months before I met you. Oh, right. What about you? What about me? You know, relationships. Oh. I've been too busy recently to think about relationships. Getting this job at the magazine was a really big thing for me. I guess that's taken up all my time and energy. But that isn't very good for you. Only thinking about work, I mean. Why didn't you tell me you weren't feeling well this morning? We didn't have to go for a run. I wanted to go. It was nice. Well, I'm glad you're feeling better. Would you like another coffee? No, thanks. I think I should get back to the hotel now. I've got a really busy day tomorrow. Do you have a telephone number for a taxi? Yeah, but it's much easier to get a cab on the street. Oh, okay then. I'll see you in the morning, if you're feeling okay. Oh, I'm sure I'll be fine. Thanks again for a great evening. Anytime. Good night. Night, Rob. Okay, number one, Rob broke up with his friend a year before he met Jenny. Broke up, break up, broke up. break up و یا broke up که گذشتهش هست یعنی که قطع کردن ارتباط، قهر کردن، جدا شدن از همدیگه. broke up with his friend. ارتباطش رو با دوستش قطع کرده، یعنی دوست دخترش. ارتباط راب با دوست دخترش قطع شده. A year before he met Jenny. یه سال قبل از اینکه جنی رو ببینه این ارتباط قطع شده. False. Rob broke up with his girlfriend a few months before he met Jenny. راب چند ماه قبل از اینکه جنی رو ببینه ارتباطش رو قطع میکنه. A few months. A few جدا از هم نوشته میشن. month هم یه اس در انتها داره که نشان جمعش هست. Number 2, Jenny hasn't had much time for relationships. جنی وقت زیادی برای دوستی و یا ارتباط گرفتن نداشته. Hasn't had present perfect هست. Hasn't had much time وقت زیادی رو نداشته. Time uncountable هست با much میاد. For relationships با برای دوستی ها و ارتباطات وقت زیادی نداشته. True. Number 3, Jenny knew that Rob wasn't feeling well in the morning. Jenny knew گذشته know هست. Jenny میدونست که Rob wasn't feeling well in the morning که راب در هنگام صبح حالش خوب نبود. False. Jenny asks Rob why he didn't tell her he wasn't feeling well in the morning. جنی از راب میپرسه که چرا راب بهش نگفته بود که حالش موقع صبح خوب نبوده. پس نمیدونسته. Number 4, Rob wants to go back to his hotel because he's tired. False. راب میخواد بره به هتلش به خاطر اینکه خسته است. False. Rob wants to go back to his hotel because he wants to go to bed early as he has a busy day the next day. به خاطر اینکه روز بعدش رو روز خیلی شلوغی خواهد داشت و پر مشغله خواهد داشت میخواد زودتر بره به رخت خواب و بره بخوابه. He wants to go to bed early. Number 5, Jenny is going to call a taxi. جنی میخواد که یه تاکسی خبر کنه و یا یه تاکسی خبر میکنه. False. Jenny doesn't call a taxi. جنی تاکسی خبر نمیکنه. خب بریم قسمت بعد. B. Watch or listen again. Say why the F sentences are false. که این پاسخ‌ها رو هم با هم انجام دادیم این قسمت رو. 343. Read the information box about have got. Listen and repeat the phrases. خب این قسمت رو هم 343 رو هم انجام بدید و information رو هم ببینیم که چی هست در این قسمت. Have got. In British English, have got is sometimes used instead of have to talk about possession. I've got a busy day tomorrow. Have you got any children? Yes, I have.
I've got a girl and a boy. No, I haven't. I haven't got any children. See appendix. Page 165. have got رو قبلا کار کردید، احتمالاً میشناسید، به معنای داشتن هست. در انگلیسی بریتانیایی استفاده میشه. have got به گاهی وقتا به جای have در مورد مالک بودن یا مالکیت استفاده میشه. یادتون باشه have got فقط برای مالکیت استفاده میشه، داشتن ها. به اشتباه این رو به جای have های دیگه هم استفاده نکنید. مثلا نگید I've got a shower. I have a shower هست و یا I take a shower هست. اگر بریتیش میگید I have a shower دیگه I have got نگید، چون به معنای داشتن هست I have got. خب مثال آورده I've got a busy day tomorrow که مثال راب هست. من فردا روز پرمشغله ای دارم. Have you got any children؟ هیچ بچه ای دارید؟ بچه دارید شما؟ بله دارم. Yes I have. پاسخش رو هم وقتی با have got ازتون پرسیدن، have you got ازتون پرسیدن، پاسخش رو هم با have جواب میدید. میگید yes I have. اگر نه هست پاسختون you say no I haven't. تأکید میکنم وقتی که با do you have از شما پرسیدن در پاسخ نگید yes I have و یا no I haven't. Yes I have و no I haven't پاسخ سوال have you got هست. پاسخ میده I've got a girl and a boy. من یه پسر و یه دختر دارم. girl هم میتونه بگه، daughter هم میتونه بگه. No I haven't ندارم. I haven't got any children بچه‌ای ندارم. بریم قسمت پایین. Ask and answer with a partner. Use have you got. Yes I have. No I haven't. Give more information if you can. خب با have got چند تا مثال بزنید با جمله های زیر، با مثال های زیر مثل any pets, a bike or motorcycle, a yard و any brothers and sisters, a car, a laptop. مثال Have you got any pets؟ آیا هیچ حیوان خونگی دارید؟ Yes I have. I've got 2 dogs. بله دارم، 2 تا سگ دارم. در پاسخ هم قسمت نگارش رو هم یه نگاهی بندازید. وقتی به این شکل پاسخ میدید yes I have, yes I do، بعد از yes یه کاما میذارید با یه فاصله، بعد شروع میکنید I have یا I do رو مینویسید و یه فول استاپ میذارید که جملتون تمام بشه. و بقیه مثال هم همینطور. Have you got a bike or motorcycle؟ آیا دوچرخه یا موتورسیکلت دارید؟ Have you got a yard؟ آیا باغ دارید یا حیاط داره خونتون؟ Have you got a car؟ Have you got a laptop؟ Yes I have. No I haven't. بریم قسمت E. Look at the social English phrases. Can you remember any of the missing words؟ آیا میتونید در این social English phrase ها که در متن ویدیو کلیپ هامون اومده این کلماتی که جا افتادن رو پیدا کنید؟ Social English phrases. Rob, that was a lovely meal. غذای بسیار عالی بود. Lovely یعنی دوست داشتنی. خیلی عالی بود. meal وعده غذایی هست. That was a lovely meal. That isn't very good for you. این برای شما خیلی خوب نیست. I'm sure I'll be fine. I'm sure I'll be fine. مطمئنم که خوب خواهم شد یا حالم بهتر خواهد شد. I'll be fine. I think I should get back to the hotel now. فکر میکنم بهتره که به هتل برگردم. و I'm glad you're feeling better. خوشحالم که احساس بهتری داری یا حالت بهتره. و thanks again for a great evening. دوباره برای این عصر عالی که با هم داشتیم متشکرم. Again for a great evening. Great به معنی بسیار خوب هست. آخرین فریز هم anytime. Anytime به معنای no problem, you're welcome هست. تشکر میکنه. Anytime به این معنا هست. F345 watch or listen and complete the phrases. میتونید به فایل صوتی گوش کنید و این قسمت رو استفاده کنید، کامل بکنید، یا به فایل تصویری نگاه کنید این قسمت رو تکمیل کنید. G watch or listen again and repeat the phrases. دوباره گوش کنید و یا تماشا کنید ویدیو کلیپ رو و عبارت ها رو تکرار کنید. How do you say them in your language؟ که در قسمت بالا توضیح دادیم که این عبارت ها به زبان فارسی هم چی میشه. و در انتها Can you describe symptoms when you feel sick؟ آیا میتونید وقتی که مریض هستید علائمتون رو یا علائم بیماریتون رو، نشانه ها رو توصیف کنید؟ Can you get medicine at a pharmacy؟ آیا میتونید در یک داروخانه دارو تهیه کنید؟ Can you talk about possessions with have got؟ آیا با have got میتونید مالکیت ها رو بیان کنید؟ چیزهایی که دارید رو با have got بیان کنید؟ قسمت انتهایی درس 7 به پایان میرسه.
موفق و مؤید باشید. به نام خدا. بخش Communication Unit 7 Part A How to. Student A, read the article How to survive at a party. Then without looking at the text, tell B the 5 tips. When you finish, decide with B which is the most important tip. خب در ادامه بحث survive یه پارتی هستیم. قسمت اول رو که در متن بود انجام دادیم در Unit 7A. این قسمت رو هم اومدیم که با هم انجام بدیم. متن خوبی هست. How to survive at a party when you don't know anybody. وقتی که در یک مهمانی هیچ کس رو نمیشناسی طوری نجات پیدا بکنی. Number 1, don't stand in the corner. در گوشه‌ای قرار نگیر در مهمانی. You need to be positive. Find somebody you think you would like to talk to and introduce yourself. لازمه که پازیتیو باشی، مثبت باشی و کسی رو پیدا کن که فکر می‌کنی می‌خوای باهاش صحبت بکنی و خودت رو معرفی بکن. Number 2, try to ask impersonal questions like I love your bag. Where did you get it? This will help to start a conversation. خب تلاش بکنید یا سعی کنید که سوالات غیر شخصی بپرسید. یعنی که از خود شخص چیزی رو نپرسید. از وضعیت خودش، از شغلش و یا غیره نمیخواید بپرسید. سوالای غیر شخصی مثل I love your bag، از کیفتون خوشم میاد یا خیلی خوشم آمد، اینو کجا خریدید؟ این به شما کمک خواهد کرد که مکالمه رو شروع کنید. Don't dominate the conversation. Domination به معنای حکم فرما شدن بر جایی یا موضوعی هست. اینجا یعنی که بحث رو قبضه نکن، متکلم وحده نشو، یعنی فقط خودت نباشی که داری صحبت میکنی. این رو همیشه به خاطر داشته باشید، به خاطر اینکه بحث زبانی هم هست. When you are nervous, it's very easy to talk about yourself all the time. وقتی که عصبی هستید، اون استرس رو دارید، میخواید اون ارتباط رو برقرار کنید، خیلی راحته که فقط در تمام مدت از خودتون حرف بزنید و این اصلا خوب نیست. Nobody wants to listen to your life story when they have just met you for the first time. هیچ کس وقتی که بار اول شما رو ملاقات میکنه دوست نداره که داستان زندگی شما رو بشنوه. Number 4, smile. لبخند بزنید. Use your body language to give a positive, friendly impression. لبخند بزنید. از بادی لنگویجتون استفاده کنید، یعنی زبان بدنتون، که بتونید تأثیر دوستانه و مثبتی بذارید. If you need to escape from a really boring person. Number 5 هست. اگر لازم شد که از یک فرد خیلی بورینگی، کسل کننده‌ای فرار کنید، escape. فرار کنید. Say that you're going to get a drink or that you need to go to the bathroom. Don't come back. بگید که قصد دارید برید یه نوشیدنی بگیرید و یا اینکه لازمه که به دستشویی برید. Don't come back و بر نگردید. خب قسمت بعدی رو هم با هم میخونیم. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. بله، در ادامه How to survive متن رو با هم میخونیم. ببینیم How to survive a first date and make a success of it. اگر اولین قرار رمانتیکی که دارید میخواید ببینید که چطور میتونید نجات پیدا بکنید و به مشکلی بر نخورید و make a success of it و اون رو به صورت موفقیت آمیزی هم به پایان برسونید، این 5 tips رو بخونید و ببینید که کدومشون بهتره. Number 1, think carefully about what to wear for the date. خوب و با دقت فکر بکنید که برای اون دیت، برای اون قرار ملاقات چه چیزی بپوشید. What to wear. ساختار رو هم ببینید infinitive هست. What to wear. If you are a man, try to dress stylishly but casually. No suits. اگر یک مرد هستید تلاش کنید، سعی کنید که dress stylishly به صورت مرتبی لباس بپوشید اما casually باشه، یعنی راحت لباس بپوشید. No suits. کت و شلوار لازم نیست بپوشید. If you are a woman, اگر یک خانم هستید, it's important not to dress too suggestively. It's important not to. این هم ساختار infinitive هست بعد از صفت. مهم هستش که خیلی suggestively لباس نپوشید. Suggestively اینجا به معنای این هست که اگر شما یک خانم هستید لباس رو طوری نپوشید که حالت سکسی داشته باشه. Don't wear too much perfume or aftershave. خیلی زیاد پرفیوم و افترشیو استفاده نکنید. از عطر و اتکلون و افترشیو استفاده نکنید. Number 2, choose a place that isn't too expensive. You don't know who is going to pay. یه مکانی رو هم انتخاب کنید، کافه‌ای که انتخاب میکنید یا رستورانتی که انتخاب میکنید
طوری باشه که isn't too expensive، خیلی گرون قیمت نباشه. شما نمیدونید که کی قراره که پولشو پرداخت بکنه. Try to go somewhere that isn't very noisy. سعی کنید جایی برید که خیلی شلوغ نباشه. Try to go. به ساختار گرامری هم دقت داشته باشید. Don't be too romantic on a first date. در اولین قرار ملاقات خیلی رومانتیک نباشید. For example, arriving with a red rose on a first date isn't a good idea. رسیدن به سر قرار با یک گل رز توی دستتون ایده خیلی خوبی نیست. Number 4, remember to listen more than you talk. But don't let the conversation die. به یاد داشته باشید که بیشتر از این که حرف بزنید گوش بکنید. اما نذارید که مکالمتون به پایان برسه. Silence is a killer on a first date. سکوت در ملاقات اول یک قاتل هست. یعنی که میتونه دیتتون رو از بین ببره. Be natural. طبیعی باشید. Don't pretend to be somebody you aren't. وانمود نکنید که کس دیگه ای باشید. یعنی از آنچه که هستید خارج نشید. Don't pretend to be. این هم ساختار infinitive بعد از pretend. If you are a man, be a gentleman and pay the check at the end of the evening. اگر یک آقا هستید جنتلمن باشید و در پایان عصر یا اون ملاقاتتون چک رو پرداخت بکنید، یعنی اون صورت حساب رو. If you're a woman, offer to pay your half of the check, but don't insist. اگر یک خانوم هستید تعارف بکنید که نیمی از اون هزینه صورت حساب رو شما پرداخت بکنید. Offer to pay your half of the check, but don't insist. Insist به معنی اصرار کردن، اما اصرار نکنید. خب این دوتا کمیونیکیشن رو هم انجام دادیم که کمکی بشه به شما. متن خیلی خوبی داره، حتما از متنش استفاده بکنید. متن رو سعی کنید که ریتل کنید، برای دوستتون بگید و بهترینش رو انتخاب کنید با نگاه وکب و نگاه انفینیتیوی که در متن بوده. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 7 Grammar Bank. 7A Uses of the Infinitive. در یونیت 7 ما با مصدر آشنا میشیم و جراند که اسم مصدر هست. ابتدا مصدر رو کار میکنیم. مصدر رو به فارسی هم توضیح میدم خدمتون، مثال ها رو میبینیم و بعد بریم سراغ اسم مصدر. مصدر چی هست؟ مصدر به شکل ساده فعل میگیم مصدر. شکل ساده فعل یعنی چی؟ یعنی وقتی یه فعلی رو مثل play رو مثال بزنیم، اگر این play پسوندی نداشته باشه، مثل پسوندهای s که میذاریم برای سوم شخص مفرد، ed برای گذشته ساده و ing که برای استمراری استفاده میکردیم، یعنی فعل play به تنهایی میتونه مصدر باشه، اما plays دیگه مصدر نیست. played که گذشته دیگه مصدر نیست. فارسیش هم میگیم مثلا بازی کردن، غذا خوردن، این یک مصدر هست. و نکته بعد این که مصدر ما دو حالت داریم، یا مصدر بدون تو داریم مثل همین فعل play که گفتیم، و یا مصدر با تو داریم، یعنی to play یا play به تنهایی. و نکته بعد در مورد مصدر این که ما مصدر با تو رو مثل مثال های درس که گفتیم I need to buy, I want to go، به این شکل با تو رو استفاده میکنیم. جاهایی که مصدر بدون تو رو استفاده میکنیم جاهایی هست که قبلش افعال کمکی داریم، به عنوان مثال do و does داریم، بعدشون دیگه ما تو رو نمیاریم برای مصدرمون. مثلا میگیم I can go که آشنا هستید با ساختار can، و به عنوان مثال دیگه میتونیم بگیم I will have به این شکل. خب این قسمت رو که بدون تو هست رو در قسمت بیس فرمی که در نوت آورده آشنا خواهیم شد. خب باکس سفید رو میخونیم I need to buy some new clothes. لازمه که مقداری لباس جدید بخرم. I need to buy. Try not to talk about politics. سعی کن در مورد سیاست صحبت نکنی. سعی کن صحبت نکنی. معناش به این شکل هست. دوستان میگن که چرا نمیگیم don't try to talk. Don't try یعنی سعی نکن. اینجا ما میخوایم بگیم سعی کن صحبت نکنی. اون چیزی که میخوایم منفی کنیم صحبت کردن هست که بگیم صحبت نکن. سعی کن در مورد پالیتیک صحبت نکنی. Try not to talk. مصدر با to. Number 2, it will be nice to meet your parents.
خیلی خوب خواهد شد که یا خوب خواهد بود که والدین شما رو ملاقات کنم. To meet. It will be nice. این یه صفته. It is important not to be late. مهمه که دیر نکنیم. تأخیر نداشته باشیم. Number 3. I don't know where to go or what to do. نمیدونم کجا برم یا چه کاری انجام بدم. I don't know where WH هست. What WH. و 4. Why did you go to the party? چرا رفتی به مهمانی؟ B. To meet new people. که آدمای جدید رو ببینم. I went to the party to meet new people. رفتم به مهمانی که آدمهای جدید یا افراد جدیدی رو ببینم، ملاقات بکنم. خب بریم رولزش رو هم ببینیم. Use the infinitive. infinitive رو برای این کاربردها استفاده میکنیم. Number 1. After some verbs. For example, want, need, would like, etc. See verb forms. Page 158. بعد از بعضی از افعال مثل want, need, would like, decide, prefer و offer و غیره ما اینجا ما مصدر با تو رو استفاده میکنیم. مثل شماره 1 گفتیم try to talk, try not to talk, need to buy, want to go, would like to eat به این شکل. After adjectives بعد از صفتها nice to meet, important to be, important not to be که حالت منفیش هست. After question words, for example, what, where, when بعد از کلمات سوالی مثل what, where, when و غیره که به این شکل بوده where to go, what to do. To say why you do something برای بیان دلیل چیزی در جمله میخواید بگید اینجا هم infinitive مصدر با تو میارید مثل I came to the school to learn English. من اومدم به این مدرسه که انگلیسی یاد بگیرم. دلیل رو دارید میگید to learn English, to buy something چیزی بخرم, to see something چیزی رو ببینم دلیلش رو میخواید بگید. Not for learn English. این ساختار اشتباه هست. در زبان آموزان فارسی هم این اتفاق میفته. کسانی که فارسی یا ایرانی هستن یه وقت میگن for learn English برای اینکه میخوام بگن برای اینکه چیزی رو بخرم، برای اینکه کاری رو انجام بدم ترجمه میکنن فارسی به انگلیسی. Base form. خب گفتیم مصدر با تو داریم که در مثالهای بالا آوردیم، یعنی تو داره قبلشون و مصدر بدون تو رو میخوام اینجا بگیم. Remember that we use the base form after auxiliary verbs do, does, didn't, and after most modal verbs can, could, will, would, etc. For example, do you live near here? Can you help me? I won't forget. What would you do? به خاطر داشته باشید که مصدر بدون تو رو بعد از افعال کمکی میاریم مثل do, does, didn't. افعال کمکی do, does و didn't هست و بعد از اغلب افعال وجهی مثل can, could, will, would و غیره که میشناسید حتما. مثال هم آورده do you live near here? do آوردیم اینجا فعل کمکی هست، ساختارش رو میشناسید، اما اینجا live رو ببینید که بدون to اومده، دیگه نمیگیم do you to live near here. و can you help me بعد از can فعل دیگه تو لازم نداره، مصدر بدون تو میاریم. میتونی به هم کمک کنی I won't forget. won't چی هست؟ will هست. will not از افعال مدال هست. در درسای 5 or 6 صحبتشو کردیم. I won't forget فراموش نخواهم کرد. و what would you do? what would you do چه کاری انجام میدادی؟ مصدر بدون تو براش میاریم. اما اگر would like باشه حتما خاطرتون باشه که باید مصدر با تو بیاریم. مثلا would you like to go, would you like to see. پس would رو باید مصدر بدون تو و would like رو باید با مصدر با تو بیاریم. خب میریم قسمت بعد 7B. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Part B uses of the gerund. infinitive رو صحبت کردیم، gerund رو هم باش آشنا میشیم. infinitive و gerund از مباحث مهم هستن. سعی کنید دقت کنید همینجا gerund رو یاد بگیریم. خیلی کاربردی هست. gerund اسم مصدره. اسم مصدر فعلی هست که به اون ing اضافه میشه و به طور کلی هم نقش اسم رو در جمله داره. به عبارت دیگه اسم مصدر دیگه فعل نیست، مثل بالا infinitive دیگه نیست، بلکه اسمی هست که از فعل ساخته شده.
خب به چه شکلی هست؟ میریم قسمت باکس سفید رو ببینیم. Eating outside in the summer makes me feel good. بیرون غذا خوردن در تابستان به من احساس خوبی میده. اینجا eating gerund هست. eat ing گرفته، اسم مصدر شده. بحث استمرار اصلا اینجا وجود نداره. بحث continuous نیست که بگیم اینجا بحثی از continuous هست. خیر، نه فعل to be حال وجود داره، نه گذشته وجود داره و نه شکل دیگه ای. این یک gerund هست، اسم مصدر هست، نقش اسمی داره و در ابتدای جمله هم آمده و این هم سابجکت جمله هم میشه، فاعل جمله میشه. My idea of happiness is getting up late and not going to work. نظر من در مورد شادی یا خوشحالی این هست که دیر بیدار بشم، getting up late و سر کار نرم. خب getting up و going to work که منفیش not going هست، یعنی با یک آوردن not ما این رو منفی کردیم، این اسم مصدر رو میشن gerund این جمله. Number 2, I love reading in bed. کتاب خوندن یا مطالعه در رخت خواب رو دوست دارم، عاشقش هستم. I love reading. I hate not getting to the airport early. متنفرم از اینکه زود به فرودگاه نرسم. Not getting. Number 3, I'm thinking of buying a new car. Thinking of buying. به فکر خرید یک ماشین جدید هستم. He left without saying goodbye. او بدون گفتن خداحافظی رفت. بریم رولزش رو ببینیم. The gerund is the base form of the verb plus ing. It can be affirmative, going, or negative, not going. gerund همونطور که عرض کردم خدمتون اسم مصدر بیس فرم فعل هست، شکل اصلی فعل هست به علاوه ing مثل play, playing, go, going. میتونه مثبت باشه، affirmative باشه، positive باشه مثل going or negative باشه، منفی باشه که با not منفی میشه. not going نرفتن این میشه. نخوردن، بازی نکردن، not playing. use the gerund. gerund رو برای چی استفاده میکنیم؟ کاربرد gerund رو میخوام بگیم. 1. as the subject or object of a sentence. مثل جمله 1 subject و object به عنوان فاعل و یا مفعول جمله. Number 2, after some verbs, for example, like, love, hate, enjoy, etc. See verb forms, page 158. بعد از بعضی از افعال مثل like, love, hate, enjoy, mind که در کتاب قبلی کار کردیم اگر یادتون باشه گفتیم I enjoy cooking, I hate playing, I love cooking و غیره. verb forms ها رو هم در صفحه 158 مثال های بیشتری وجود داره، میتونیم اونجا کار بکنیم. نکته هم اینجا اضافه بکنم، گاهی وقتا شما میبینید که بعد از like مصدر با تو هم میاد. چه اتفاقی میافته؟ معنا فرقی نداره. وقتی میگی I like cooking, I love playing فرقی نداره با اینکه بگی I like to cook or I love to cook. اما شکل مصدری میشه، تقریبا در معنا به این شکل میشه. به فارسی بگیم راحت تره. مثلا وقتی میگی I like cooking یعنی من آشپزی کردن رو دوست دارم. I love playing میگی من بازی کردن رو دوست دارم. اسم مصدر رو ببینید I love playing، بازی کردن رو دوست دارم. وقتی میگی I love to play میگی من دوست دارم که بازی کنم. I like to eat میگی من دوست دارم که غذا بخورم. و گاهی وقتا یه خورده معنا متفاوت میشه. اینهایی که عرض کردم معنا نزدیک به هم بوده. فرقی نداره شما بگید من آشپزی کردن رو دوست دارم یا دوست دارم که آشپزی کنم. اما توی این مثال وقتی میگید I stopped to smoke یعنی وایستادم، توقف کردم تا سیگار بکشم. و وقتی میگید I stopped smoking اینجا دیگه to smoke با smoking تفاوت معنا داره. smoking اینجا یعنی سیگار کشیدن رو متوقف کردم، یعنی ترکش کردم. پس تفاوت رو ببینید. I stopped to smoke یعنی توقف کردم، وایسادم کنار دکه تا یه سیگار بگیرم بکشم. و اینکه I stopped smoking یعنی سیگار کشیدن رو quit کردم، ترک کردم،
give up کردم، گذاشتمش کنار. گاهی وقتا این تفاوت وجود داره اما معمولا نزدیک به هم هست. خب بریم قسمت 3 after prepositions، بعد از حروف اضافه، مثل of، مثل without و مثل مثال های دیگه که معمولا میگید sorry for being late و یا think of که اینجا آورده. بعد از حروف اضافه باید یادتون باشه که gerund میارید حتما. دارم به خرید یک ماشین جدید فکر میکنم. Thinking of buying. He left without saying. بدون اینکه بگه. بدون اینکه خداحافظی بکنه. Remember the spelling rules for the ing form. See 1C page 126. به یه اسپلینگ رولی هم وجود داره که یه وقتی اشتباه نکنید. مشخص هست get up اگر یادتون باشه دابل تی میشه اینجا. چرا؟ به خاطر اینکه ای و تی هست، یه حرف بی صدا قبل از تی داریم، تی بی صدا هست، دابل تی میشه. و قوانین دیگه هم به همین شکل که چطور ما میتونیم ing بهش بدیم. حالا یک مثل make ایش حذف میشه، use ایش حذف میشه و غیره رو حتما بهش مسلط شدید، اما اگر خواستید مطمئن بشید به صفحه 126 مراجعه بکنید. میریم قسمت 7C have to, don't have to, must, must not and can't. خب قسمت 7 have to, don't have to رو اول کار میکنیم. باکس سفید affirmative I have to get up at 7 every day. هر روز ساعت 7 باید بلند شم از رخت خواب. She has to speak English at work. اون باید سر کارش انگلیسی صحبت بکنه. Negative we don't have to wear a uniform at this school. در این مدرسه نیازی نیست که ما یونیفرم بپوشیم. He doesn't have to work on Saturdays. اون روزهای شنبه لازم نیست کار بکنه. و question do I have to buy a grammar book؟ آیا باید کتاب گرامر بخرم یا نیازی هست که کتاب گرامر بخرم؟ What time does she have to get up in the morning؟ اون صبح باید چه ساعتی بلند شه؟ What time does she have to get up in the morning؟ بریم سراغ rules. Use have to plus verb base form to talk about rules and obligations. از have to به علاوه base form فعل برای صحبت در مورد قوانین و obligations که تعهدات و التزام ها هست استفاده می کنیم. مثل I have to get up at 7 every day. باید بلند شم، باید بیدار شم. She has to speak برای سوم شخص has آورده. have to, has to. اون باید کاری رو انجام بده. یک rule هست، obligation هست، تعهدی هست. Use don't have to plus verb base form to say that there is no obligation or that something is not necessary. از ساختار don't have to دقت داشته باشید. اینجا نمیگیم نباید. به علاوه بیس فرم استفاده میکنیم برای اینکه بگیم تعهدی وجود نداره، اجباری وجود نداره یا نیازی نیست، لزومی نداره. نیاز نیست که شما یونیفرم بپوشید، اجباری نیست که شما یونیفرم بپوشید و یا به عنوان مثال نیاز نیست که روزهای شنبه کار بکنید. You don't have to. You don't have to wear. You don't have to work. و use do or does to make questions and negative. حالا همین ساختار have to رو میخوایم سوالی بکنیم، از do و does استفاده میکنیم. برای سوم شخص ها مثل همیشه does و برای بقیه do. مثل do I have to go? Do I have to wear a uniform? آیا باید یونیفرم بپوشم؟ نمیگیم have I to go و یا غیره که مثلا ساختارش هم سخت است. Don't contract have or has. have or has رو در have to, has to اصلا contract نمی کنید. یادتون باشه نمیگید I have to go. به این شکل نمیگید. باید بگید I have to go. تلفظش رو هم دقت داشته باشید. در pronunciation نگفتیم این قسمت رو در همینجا میگیم. وقتی میگید I have to نگید I have. و تلفظ نکنید. و رو به ت بچسبونید. مثل همون کانسونانت هایی که گفتیم. و صدای و رو بگید ف. مثل فن. I have to. تو رو هم ضعیف ادا کنید. نگید I have to. مثل اینکه گفتید من دارم 2 تا. پس بگید I have to. و he has to. صدای ز رو بگید س. He has to. بچسبونید به هم و بگید ت. He has to. اون باید. خب میریم قسمت پایین must و must not و can't.
Affirmative, you must do your homework tonight. امشب باید کارت رو یا تکلیفت رو انجام بدی. She must clean up her room before she goes out. اون قبل از اینکه بره بیرون باید اتاقش رو تمیز کنه. Negative, you must not leave your bags here. شما نباید کیفتون رو اینجا بذارید. اگر این پرسونال بخوایم بگیم باید بگیم که گذاشتن کیف یا رها کردن کیف ها در اینجا ممنوع است. You can't bring food into the library. آوردن غذا به کتابخونه ممنوع هست. و یا به صورت گفتاری میگیم که شما نمیتونید غذا رو وارد کتابخونه بکنید. اما معمولاً امپرسونال هست که در این قسمت توضیح میدیم که این یو هایی که در اینجا میگیم یعنی چی؟ آیا به فرد خاصی اشاره میکنه یا به صورت جنرال داریم صحبت میکنیم؟ بریم قسمت بالا رولزش رو بخونیم. Use must plus verb base form to talk about rules and obligation. مثل have to از must به علاوه verb baseش البته استفاده میکنیم برای صحبت در مورد rules و obligations. Use can't or must not plus base form to say something is prohibited or to state a rule. از ساختار can't و must not به علاوه base form برای صحبت در مورد چیزهایی که ممنوع کرده ما رو برحذر می‌داره و میگه این کار ممنوع هست برای بیان قانونی استفاده می‌کنیم. مثل زمانی که شما در یونت در کتاب 1 فکر میکنم بوده که اونجایی که خودرو رو میخواسته پارک بکنه بهش گفته you can't park here، یعنی شما اجازه ندارید، این ممنوعه، توانایی شما زیر سوال نمیره اینجا. وقتی میگه you can't park here یعنی پارک در اینجا ممنوع هست، یه چیزی رو به صورت قانون داره به شما میگه. You must not use your cell phone here، یعنی استفاده از تلفن همراه در اینجا ممنوع هست. The words can't and must not have similar meanings, but can't is more common in speaking. You can also use cannot. Can't و must not در این ساختار هم معناشون شبیه به همه، اما can't معمولاً در گفتگوها کاربرد بیشتری داره، رایج‌تر هست. بهتره بگید you can't park your car here تا اینکه بگید you must not park your car here. این حالت خیلی سخت و ادبی میشه. همچنین به جای can't میتونید cannot هم بگید. میتونید بگید you cannot park your car here. دقت کنید سپلینگش رو cannot رو یه سره می نویسیم، جدا نیست مثل بقیه افعال. You cannot یک سره نوشته میشه. The verb must or must not are the same for all persons. must برای همه به یک شکل هست، نیاز نیست برای سوم شخص اس بذارید و یا غیره. must or must not که نباید هست و این هم بایده. The verb must is not often used in questions. Have to is more common. ساختار must برای سوالی معمولا استفاده نمیشه. در جمله های سوالی ما از have to استفاده میکنیم که رایج تر هست. به عنوان مثال وقتی میخواید بپرسید که آیا قانون هست که اینجا من یونیفرم بپوشم، میگید Do I have to wear a uniform؟ نمیگید Must I wear a uniform. بریم قسمت باکس. Note Must and have to. Must and have to are very similar, but have to is more common, especially in speaking. Must is often used in official forms, notices and signs. Must و have to که باید رو دارن میگن در قانون، در التزام و یا غیره یا تعهدات خیلی شبیه به هم هستن، اما have to بیشتر محاوره‌ای تر هست. در گفتگوهای روزمره، در مکالمه‌ای که شما انجام میدید بیشتر از have to استفاده بکنید. must هم اغلب در فرم‌های رسمی، اعلان‌ها و علائم استفاده میشه. همین علائمی که روی در و دیوار هست برای ممنوع کردن چیزی یا انجام دادن ایجاد تعهد برای کاری. Must not and don't have to. Must not and don't have to have completely different meanings. دقت داشته باشید must not و don't have to معناشون کاملا متفاوته. مثل must و have to نیستن که شبیه به هم هستن. Compare مقایسه کنید. You must not go. شما نباید برید. You can't go. It is prohibited. نمیتونید برید. این ممنوعه. و you don't have to go. یعنی لازم نیست برید. You can go if you want to. But it's not obligatory or necessary. میخواید برید میتونید برید. اما اجباری نیست. ضروری نیست. پس تفاوت you must not go یعنی جلوی راه شما رو بستن.
یه پلیس گذاشتن میگن you must not go، نباید برید، راه بسته است. You can't go, it is prohibited. و وقتی میگن you don't have to go، تو خونه نشستید، مهمان بودید و میخواید برید، به صاحبخونه میگید I have to go، بعد صاحبخونه میگه you don't have to go، یعنی لازم نیست که برید، اما اگر میخواید برید میتونید برید. کسی اینجا شما رو مجبور نمیکنه، necessary نیست. خب تفاوت must not و don't have to رو دقت داشته باشید که به چه شکلی هست. اما impersonal you، personal you همون یویی که در گفتگو استفاده میکنیم، به یوی نفر مقابل، به نفر مقابلمون میگیم you. اما impersonal یعنی یه چیز جنرال. توضیحش رو بخونیم. We often use have to and must with impersonal you. have to و must رو اغلب با impersonal you استفاده میکنیم که you غیر شخصی هست، people in general هست، به صورت کلی صحبت میکنه. مثل you have to wear a seat belt in a car. بستن کمربند اجباریه. این you اصلا نقشی نداره، impersonal هست، یعنی همه باید این کار رو انجام بدن. در ترجمه اگر بگیم به این شکل میشه شما باید کمربندتون رو ببندید، کمربند ایمنیتون رو. اما شما منظورمون به شما نفر روبرو نیست، به صورت کلی هست و به این شکل بهتره که بگیم بستن کمربند ایمنی اجباری است یا باید ببندید. You can't take photos in the museum. عکس برداری در این موزه ممنوع است. به فرد خاصی نمیگیم شما نمیتونید و یا مثلا فرد دیگه‌ای میتونه این کار انجام بده. خیر. You can't take photos in the museum یعنی عکس برداری در موزه ممنوع است. خب Unit 7 Grammar Bank به پایان رسید. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 7 Vocabulary Bank Verb Forms. Complete the 2 plus verb column with 2 plus a verb from the list. لیستی در این پایین داریم be, bring, buy, catch, drive, find, get married, go 2 times, help, pay, rain, see و turn off. باید اینها رو در قسمت پایین قرار بدیم. موضوع بحثمون هم این هست. ما infinitive میخوایم به کار ببریم، یعنی مصدر با تو. مصدر با تو رو هم گفتیم بعد از بعضی از افعال کاربرد دارن. این افعال رو در پایین آورده، با اینها آشنا میشیم و میبینیم که بعد از اینها مصدر با تو استفاده میشه. بریم قسمت پایین. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Number 1 decide، تصمیم گرفتن. We have decided to go to France for our vacation. تصمیم گرفتیم که برای تعطیلات به فرانسه بریم. Decided to go. یادتون باشه اینا از اون دسته افعال هستن، مثل need to, want to. Number 2 forget، فراموش کردن. Don't forget to turn off all the lights. فراموش نکن که همه چراغ‌ها رو خاموش کنی. Forget to turn off. Number 3 hope، امیدوار بودن. We hope to see you again soon. امیدواریم که شما رو دوباره ببینیم. Hope to see you. Learn، یاد گرفتن. I'm learning to drive. My driving tests next month. دارم رانندگی یاد میگیرم. Learning to drive. دارم رانندگی یاد میگیرم. Learn to drive. آزمون رانندگی من ماه آینده است. فعل need از افعال معروف این دسته هست. I need to go to the supermarket. We don't have any milk. لازمه که به سوپرمارکت برم. هیچ شیری برامون نمونده. Number 6 offer. Offer هم از افعال مهمش هست. He offered to help me with my resume. اون به هم تعارف کرد یا پیشنهاد کرد که برای کار رزومم به هم کمک کنه. Offer to help me. Plan. They're planning to get married soon. اونا برنامه دارن که زود ازدواج کنن. طرح دارن. نقشه دارن. They're planning to get married. Pretend. Number 8 هست. He pretended to be sick but he wasn't really. اون وانمود کرد که مریضه اما در واقع اینطور نبود. Pretend to be. Promise. He promised. قول داد. He promised to pay me back when he gets a job. اون به هم قول داد که به هم پولمو برمیگردونه وقتی که شغلی به دست بیاره یا کاری پیدا بکنه. Promise to pay. Promise to go. و remember، به خاطر آوردن. Remember to bring your dictionaries to class tomorrow.
این رو یه تیچر میگه. remember to bring، به خاطر داشته باشید، یادتون باشه که بیارید. و start، شروع کردن. It was very cloudy and it started to rain. خیلی ابری بود و بارندگی شروع شد. It started to rain. Try، سعی کردن. I'm trying to find a job but it's very hard. دارم سعی میکنم که یه شغل پیدا بکنم اما این خیلی سخته. Try to find. Number 13. Want. I want to catch the 6 o'clock train. میخوام که قطار ساعت 6 رو بگیرم. Want to. Would like، در گرامر گفتیم would like بعدش حتما باید to داشته باشیم، اما بعد از like میتونیم to و یا ing که gerund هست بیاریم. I would like to buy a new car next month. میخوام که ماه آینده یک ماشین بخرم، یه ماشین جدید بخرم. خب 325 listen and check هست. cover قسمت پایین 2 plus verb column say the sentences. این قسمت رو بپوشونید و جمله ها رو کامل بگید. دقت داشته باشید که قانون این موضوع این هست که ما بعد از این افعال infinitive مصدر با تو میاریم. خب میریم قسمت پایین number 2. verbs plus gerund verb plus ing. gerund رو گفتیم اسم مصدر هست، افعالی که با مصدر میان، یعنی verb ing دار که اینجا دیگه اسم مصدر میشه. complete the gerund column که این قسمت هست with a verb from the list in the gerund. list رو ببینیم. be, cook, do, have, make, rain, read, talk, clean up, wake up و work. Number 1. enjoy، لذت بردن. I enjoy reading in bed. تصویر روبرو. I enjoy reading in bed. از مطالعه یا خوندن در داخل رخت خواب لذت میبرم. I enjoy reading. پس بعد از enjoy ما gerund میاریم، اسم مصدر. finish. Have you finished cleaning up your room? cleaning up your room. آیا تمیز کردن اتاقت رو تمام کردی؟ Number 3. go on به معنای continue. اینجا معنای رفتن نیست. go on, continue. I want to go on working until I'm 60. میخوام کار کردنم رو تا سن 60 سالگی ادامه بدم. until تا زمانی هست. I want to go on working. پس بعد از go on یادتون باشه که ما gerund داریم، اسم مصدر. hate مثل like، مثل love قبلا خوندیم. mind اینها بعدشون اسم مصدر کاربرد داره. I hate being late when I am meeting someone. وقتی کسی رو میخوام ببینم یا ملاقات بکنم از دیر کردن متنفرم. I hate being late. late رو میدونید با فعل to be میگیم. I was late, am I late و غیره. He was late, you were late و غیره. پس اینجا هم باید فعل be رو بیاریم، to be بیاریم. I hate being. be رو میخوایم gerund بسازیم، ing بهش میدیم، میشه gerund اسم مصدر. گیر کردن. being late. Number 5. like. I like having breakfast in a cafe. having breakfast یعنی صبحانه خوردن. صبحانه خوردن در یک کافه رو دوست دارم، خوشم میاد. love هم همینطور gerund میگیره. I love waking up on a sunny morning. من بیدار شدن در یک صبح آفتابی رو دوست دارم یا عاشقش هستم. I love waking up. Number 7. mind و یا don't mind. mind یعنی برام فرقی داره. don't mind یعنی برام فرقی نداره. I don't mind doing the ironing. It's very relaxing. برام فرقی نداره doing the ironing. doing the ironing یعنی کار اتو کردن برای من خیلی فرقی نداره، یعنی کار سختی نیست و کار خسته کننده ای نیست. خیلی هم ریلکسینگ هست، آرامش بخشه. بعد از mind, love, hate, go on, finish, enjoy دوباره میگیم اینجا خدمتون که gerund میاریم. spend. حالا spend time اینجا هست، وقت صرف کردن. She spends hours talking on the phone. اون ساعتها برای صحبت کردن پشت تلفن وقت میذاره. spend hours talking. و number 9. start. یه علامت هم گذاشته پایین
توضیح داده. It started raining at 5:30 in the morning. ساعت 5:30 صبح بارون شروع شد. Started raining. بارندگی شروع شد. Start رو علامت گذاشته، گفته start can be used with a gerund or infinitive. start میتونه با یه gerund یا infinitive بیاد. مثال started raining or it started to rain. هر دوتاش صحیح هست. و stop. Please stop making that noise. I can't think. لطفاً تولید اون سر و صدا رو متوقف کن. یعنی دیگه سر و صدا نکن. Stop making. و من نمیتونم فکر بکنم. و feel like دوست داشتن. I don't feel like cooking today. امروز دوست ندارم یا حس و حال یا علاقه‌ای به آشپزی ندارم. Let's go out for lunch. بریم برای نهار بریم بیرون. خب این از ساختار جراند بودش که صحبت کردیم. دقت هم داشته باشید که قوانین اسپلینگش به چه شکل هست. اونهایی که مثل فعل get هستن دابل تی میشن و اونهایی که ای دارن در انتها مثل make use هستن و غیره ایشون در انتها حذف میشه و ing میگیرن که قوانینش رو باشون آشنا هستید. همون قوانین استمراری هست. 329 listen and check هست که گوش میکنید و cover the gerund column. Say the sentences. جمله ها رو از نو دوباره برای خودتون بگید. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 7 Writing a formal email. در قسمت رایتینگ یونیت 7 بعد از آموزش رایتینگ یک نامه معمولی و یا یک ایمیل معمولی به دوستان و نزدیکان که در رایتینگ نمبر 3 بوده، این فرمال ایمیل رو کار کرده بودیم، میخوایم فرمال ایمیل رو کار کنیم که یک ایمیل رسمی هست به فردی که نمیشناسیمش و یا مسئول دانشگاه هست یا مسئول کامپنی هست که میخوایم کاری انجام بدیم. خب در این قسمت در کادر آبی ایمیلی که به عنوان نمونه آورده رو میبینید. From to subject. از به و موضوع هست. موضوعش هم information about courses. اطلاعاتی درباره دوره ها هست. ایمیل در این قسمت آمده همونطور که ملاحظه میفرمایید با dear sir or madam شروع میشه. آقای عزیز یا خانم عزیز هست. قبلا میگفتیم dear for example George, dear Mary، چون فردی که براش نامه رو داشتیم مینوشتیم از نزدیکان بوده، اسمشو مینوشتیم. الان باید بنویسیم dear sir or madam چون داریم به شرکتی میفرستیم یا مؤسسه‌ای داریم این نامه رو میفرستیم. یه اسلش باید وسطش بذاریم. و اینکه این ایمیل از 2 پاراگراف تشکیل شده. این پاراگراف اول و پاراگراف دوم. تو پاراگراف اول در مورد اون اطلاعات شخصی خودتون میدید و توی پاراگراف دوم سوالاتتون رو میپرسید و از اونها میخواید که برای شما پاسختون رو بنویسن یا بفرستن. قسمت آخر هم I look forward to hearing from you رو میارید. Sincerely ارادتمند هست و اسمتون رو در پایان باید تایپ بکنید. خب بریم متنش رو هم بخونیم. I am writing to ask for information about your language courses. I am writing به صورت رسمی نوشته شده. I'm دیگه نوشته نشده. I am در نامه رسمی ما دیگه contraction نداریم. Don't نداریم. Doesn't نداریم. Won't. I'll. I'm به این شکل نداریم. همه کلمات باید به صورت جدا از هم نوشته بشه. contraction صورت نگیره. خب میگه که من دارم این نامه رو برای شما مینویسم یا این جانب این نامه رو به این دلیل دارم مینویسم برای شما که میخواستم اطلاعاتی در مورد دورهای زبانی شما کسب بکنم. I am especially interested in an intensive course of 2 or 3 weeks. خصوصاً علاقمند به یک دوره فشرده 2 یا 3 هفته‌ای هستم. Intensive course. I am 31. 31 سالمه and I work in the library at the University of Tokyo. 31 سالمه و در کتابخانه در دانشگاه توکیو کار میکنم. I can read English quite well, but I need to improve my listening and speaking. انگلیسی رو نسبتاً خوب میتونم بخونم. Quite well مودیفایر آورده و بعد از quite well اینجا عبارتش تمام میشه یه کاما میذاره یه فاصله و بعد بات رو میاره. But I need to improve my listening and speaking. اما نیاز دارم که
مهارت listening و speakingم رو بهبود ببخشم. پاراگراف بعدی رو شروع میکنه. I have looked at your website, but there is no information about intensive courses next summer. من نگاهی به وبسایت شما انداختم، اما اطلاعاتی درباره دوره‌های فشرده تابستان آینده وجود نداشت یا وجود نداره. Could you please send me information about dates and prices? میشه لطفاً اطلاعاتی درباره تاریخ‌ها و قیمت‌ها برای من بفرستید؟ I would also like some information about accommodations. بنده همچنین اطلاعاتی درباره اسکان هم نیاز دارم. If possible, I would like to stay with a family. در صورت امکان تمایل دارم که با یک خانواده اقامت داشته باشم یا در کنار یک خانواده بمونم. My wife is going to visit me for a weekend when I'm at the school. وقتی که من در این مدرسه هستم، همسرم میخواد که در یک تعطیلات به دیدن من بیاد. Could she stay with me at the same family's home? آیا اون هم میتونه در همون خانه اون خانواده‌ای که من در اون زندگی میکنم با من اقامت داشته باشه؟ I look forward to hearing from you. بی‌صبرانه منتظر پاسخ شما هستم یا مشتاقانه منتظر پاسخ شما هستم. Sincerely، ارادتمند، بعدش حتما یک کاما بذارید. جمله بالا هم که تمام شده یک فول استاپ میذارید. بعد از sincerely فراموش نکنید حتما یک کاما میذارید. بعد پایین اسمتون رو کامل مینویسید. ریو یامادا که اسمش رو کامل نوشته. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Read the email to a language school. Check the questions that Rio wants the school to answer. خب متن رو که با هم خوندیم، بحثم کردیم در موردش. ببینید به کدوم سوالات اشاره شده و ریو چه سوالاتی رو خواسته که بهش پاسخ بدن، در مورد چه چیزهایی صحبت کرده. How much do the courses cost? هزینه دوره ها چقدر هست؟ و when do the courses start and end؟ چون دیتسش رو پرسیده بوده. دوره ها چه زمانی شروع میشن و به پایان میرسن؟ و where can I stay؟ کجا میتونم بمونم یا اقامت داشته باشم؟ B. Look at the highlighted expressions. How would they be different in an informal email or letter? خب کلماتی که هایلایت شدن یا عباراتی که در بالا هایلایت شدن در موردشون صحبت کردیم. دوباره در قسمت پایین در این جدول باید بگیم که اینهایی که فرمال هستن در بالا اومده بودن. اگر خواستید همین نامه رو به صورت انفورمال بنویسید، نامه یا ایمیل فرقی نداره، چه کلماتی یا چه اصطلاحاتی رو، عباراتی رو می نوشتید. گفتیم dear sir or madam رو میتونید اونجا های بنویسید، به همین سادگی، سلام، های. و یا hi Ali، hi Jack. و یا dear Jack، dear Ali. hello هم میتونید بنویسید. I am writing رو میتونید contraction کنید و بنویسید I'm writing. I would like رو میتونید contraction کنید بنویسید I'd like، یعنی I apostrophe D like. I'd like to. و I look forward to hearing from you رو میتونید بنویسید I can't wait to hear from you. I can't wait to hear from you. و sincerely که ارادتمند هست، برای یک نامه رسمی هست رو میتونید بنویسید love و یا lots of love و بعد پایین اسم کوچیکتون رو بنویسید فقط. خب اینم از این قسمت. بریم در قسمت بالا که دوتا advertisement هست میتونید بخونید. painting courses in Tuscany هست، دوره های نقاشی هست در تاسکانی که مربوط به ایتالیا میشه و یک در قسمت پایین هم یک advertisement golf lessons in Florida، آموزش گلف در فلوریدا هست. متنش رو مسلما مسلط هستید بهش. قسمت C read the advertisements and choose a course. یکی از این دوره ها رو انتخاب بکنید بعد از اینکه این advertisements رو خوندید، تبلیغات رو. Think of 2 or 3 questions you would like to ask. خب در مورد این دوره‌ای که انتخاب کردید مثل ریو باید بپرسید 2-3 تا سوال بپرسید که به شما جواب داده بشه. D. Write a formal email asking for information. یه نامه رسمی هم باید به همین شرکت‌ها یا کلاس‌هایی که برگزار میشه در بالا بنویسید. Write 2 paragraphs. 2 تا پاراگراف بنویسید. همونطور که در متن اول خدمتتون گفتم، پاراگراف 1 باید explain why you are writing. باید بنویسید که توضیح بدید که چرا دارید می‌نویسید. I am writing
to ask for حالا information about your courses یا غیره. And give some personal information. یه سری اطلاعات هم شخصی در مورد خودتون بدید. بگید که شغلتون چی هست, how old you are, and then بقیه جملاتون. و paragraph 2, ask your questions and ask them to send you information. سوالاتتون رو بپرسید در مورد کورس، در مورد پرایس، دیت و غیره و ازشون بخواید که این پاسخ‌ها رو براتون بفرستن. check your email for mistakes, grammar, punctuation and spelling. خب در انتها هم که باید یه چکی بکنید که علاوه گرامری، پانکچویشن و اسپلینگ مشکلی نداشته باشه. حتما این کار رایتینگ رو انجام بدید. مرحله به مرحله دارید در بحث رایتینگ پیش میریم و نیاز هست که این کار انجام بشه. یک رایتینگ بنویسید و برای خودتون اگر شده تایپ هم بکنید اون رو. موفق باشید.